In this follow-up interview, we once again welcome Houshang Nahavandi to Timeline Iran. This time, the focus shifts to his latest book, an in-depth examination of Reza Shah Pahlavi, the founder of the Pahlavi dynasty. Dr. Nahavandi sheds light on this pivotal figure, discussing his modernization efforts and the lasting impact of his rule on Iran. We'll also explore broader themes of Iranian history throughout the 19th, 20th, and 21st centuries, gaining valuable insight into the nation's complex past. در این مصاحبه پیگیری جذاب بار دیگر از هوشنگ نهاوندی در تایملاین ایران استقبال می‌کنیم. این بار تمرکز بر آخرین کتاب ایشان است که در بررسی عمیقی از رضا شاه پهلوی، بنیانگذار سلسله پهلوی ارائه می‌دهد. آقای نهاوندی بر این شخصیت محوری روشنگری می‌کنند. درباره تلاش‌های مدرنیزیشن او و تأثیر ماندگار حکومتش بر ایران بحث می‌کند. همچنین تاریخ ایران را در طول قرن‌های 19ام، 20م و 21م بررسی خواهیم کرد و بینش‌های ارزشمندی در مورد گذشته پیچیده این کشور به دست خواهیم آورد. از آقا محمد خان شروع بکنیم. چطور شد که زمان قاجار آقا محمد خان جزو ایل قاجار ریاست این قبیله رو به عهده گرفتن و شاه شدن؟ این نفوذی از روسیه داشت؟ آقا محمد خان در زمان خودش با وقتی به سلطنت رسید بعد از صفویه، بعد از کریم خان زند البته، با قساوت خیلی زیاد، با خونریزی دوباره ایران رو متحد کرد. اینو باید دربارش گفت. فجایعی که اولا با لطفعلی خان زند کرد، با مردم گرجستان کرد، به خصوص با مسیحیان کردستان و شاید در تاریخ باعث اصلی جدایی گرجستان از ایران آقا محمد خان قاجار باشه، نه به خاطر اینکه گرجستان جزو ایران نکرد، بلکه به خاطر اینکه خیلی جنایت کرد در گرجستان برای تصرفش و مردم اونجا رو برگردون به طرف روسیه. و چون مقطوع النسل بود، برادرزاده خودش خان بابا خان رو که حاکم فارس بود به ولایت عهد برگزید و خان بابا خان به نام فتح علی شاه پادشاه شد که دوران سلطنتش دوران بسیار بدی برای ایران بود. شکست اول در مقابل روس ها که در جنگ اول ایران و روس 10 سال طول کشید و منتهی شد به قرارداد گلستان، و در جنگ دوم ایران و روس که روس ها اینو با تحریک، این تو در تاریخ هست، یک آخوندی به نام سید محمد مجتهد اگر اشتباه نکنم که بعداً به خودش اسم گذاشت سید محمد مجاهد، شورش کرد در تهران، شورشی بلوایی را انداخت به اصطلاح در تهران که باید رفت از روس‌ها انتقام گرفت و بالاخره با وجود التماس عباس میرزا نایب السلطنه فتح علی شاه رو وادار کرد که مجدداً به روس‌ها اعلام جنگ بده، حال اون که اصلا ایران دیگه بنیه جنگیدن با روس‌ها رو نداشت و این جنگ 2 سال طول کشید، منتهی شد به قرارداد ترکمانچای. روس‌ها از مرز فعلی ایران گذشتن، از ارس گذشتن، تبریز رو گرفتن و در این حیث و بیس سید محمد مجتهد موسوم به مجاهد هم ناپدید شد که رد پاش رو در مسکو پیدا کردن. روس‌ها بهش پول داده بودن که این بلوا را بندازه که بتونن به عنوان بهانه این بلوا دوباره جنگ دیگه با ایران بکنن و به اصطلاح اون 17 شهر قفقاز رو که همیشه ایرانیان صحبتش میکنن و میکردند بگیرن و پیشتر برن. و برای ضبط در تاریخ باید گفتش که تا موقع انقلاب روسیه خانواده این سید محمد مجتهد یا مجاهد
در مسکو زندگی میکردن. وقتی انقلاب شد اینا فرار کردن، آمدن به ایران و مرحوم مفتاح که در زمان مرحوم دکتر مصدق و مرحوم سپهبد زاهدی کفالت وزارت خارجه داشت و مرد بسیار قابل اعتماد و محترمی بود، این رو برای من تعریف کرد که خانواده سید محمد مجاهد آمدن به ایران و با اسمی که خیلی ها میشناسن، من نمیخوام به خانوادش اهانتی شده باشه، در ایران زندگی کردن و بودن، باید هنوزم باشن و یکی از بازموندگان اون سید محمد مجاهد در جمهوری اسلامی به مقام مهمی هم رسید که اون رو اسمش هم نمیبرم برای اینکه فایده نداره. به هر حال جنگ دوم ایران و روس رو روس‌ها خودشون با تحریک سیاسی باعث شدن. در زمان ما هم بفرمایید، خواهش می‌کنم. چرا ما هنوز ناپلئون رو تو ایران به عنوان یه بزرگمرد و یه مرگ خیلی طرفدار داره ناپلئون تو ایران، در صورتی که ناپلئون یه طوری باعث شدش که ایران در جنگ اول با روسیه اون شکست رو بخوره، با اون صلحی که با روسیه ساخت و پشتشو کرد به قراردادی که با فتحعلی شاه بسته بود. درسته، ولی خب ناپلئون برای ایرانی‌ها، برای خیلی از مردم دنیا یک افسانه است، یک اسطوره است و یک هیئتی از فرانسه آمدن به ایران و فتحعلی شاه حساب میکرد روی ناپلئون و ناپلئون حساب میکرد روی فتحعلی شاه که راه هندوستان رو باز کنه و بره هندوستان رو بگیره. میدونست که نبض امپراتوری بریتانیا که دشمن اصلیش بود در هندوستانه. منتهای مراتب با الکساندر اول ملاقات کرد در تیلسیت و هر دوتا اینا هم دیگر گول زدن کم و بیش. خیلی ناپلئون طبق نوشته‌های موجود از الکساندر اول و رفتارش خوشش اومد و اون قرارداد بستن برای چند سال کوتاهی. دیگه ناپلئون کمکش به ایران قطع کرد ولی خب متاسفانه باید گفتش که ناپلئون به ایران خیانت کرد، ولی به هر حال اون حالت قهرمان بین المللی رو هنوز داره. من شما رو رجوع میدم به کتاب بسیار جالبی که به زبان فرانسه است البته، آقای ایرج امینی که سابقا هم سفیر ایران بودن در تونس، آخرین سفیر دولت شاهنشاهی بودن در تونس، نوشتن در مورد روابط ناپلئون با ایران که خیلی جالبه برای کسانی که میخوان در مورد تاریخ این قسمت و این دوران مطالعه کنن. برای من تعجب داره که ناپلئون همچنین چهره خیلی محبوبیه بین ایرانی‌ها و اگه ما تاریخمون رو همون خیانتی که شما فرمودید این چه شکلی تو تاریخ ما نمونده. میدونم گلستان و ترکمنچای با هر ایرانی صحبت کنی اینو میدونن که خاکی که ما از دست دادیم همه میدونن، ولی دلیلشو مطمئن نیستن. برای من جالب بودش که چه شکلی ما تو تاریخمون اینو یه بزرگمردی. نمیشه گفتش که دلیل شکست ایران در جنگ با روسیه فقط خیانت ناپلئون بود. به هر حال ایرانی‌ها مجهز به سلاح‌های جدید نبودن و اگر شجاعت عباس میرزا و تدبیر عباس میرزا که همه مورخین حتی روس‌ها اون رو نقل کردن و ذکر کردن نمی بود، شاید خیلی زودتر اون جنگ 10 ساله هم تمام میشد. ناپلئون در همه جای دنیا یک تصویر خاصی داره، در حالی که خب خیلی از مورخین فرانسه هم نسبت به کارهایی که کرده جنبه انتقادی دارن. عباس میرزا اولین کسی بودش که جوانای ایران رو فرستاد به خارج که یه مقدار تحصیلات پیدا بکنن و این درسته که آغاز فراماسونری ایران از اون دوره شکل گرفت، از این افرادی که فرستاده بود. از اون دوره یا از دوره قائم مقام دوم که صدر اعظم محمد شاه بود. یک عده از ایرانیایی که رفته بودن به انگلستان به طریقت فراماسونی
گرویدند و آمدند به ایران و در تمام دوره قاجاریه فراماسون ها در ایران فعال بودند، یعنی دور هم جمع می شدن و بسیاری از رجال ایران هم علنا قبول می کردن اون موقع که فراماسون اصلا انجمن آدمیت، انجمن فلان فلان، اینا همه لوژهای فراماسونی بودن. بله این سخن شما درسته، ولی بیشتر به نظر من از مطالعاتی کردم بیشتر از زمان قائم مقام اول، قائم مقام دوم ببخشید، میرزا ابوالقاسم خان قائم مقام شروع شد که فراماسونی بیاد به ایران و بعد عده فراماسون هم از لوژ مصر اجازه تأسیس به اصطلاح لوژ گرفتن در ایران که بسیاری از رجال معروف ایران از جمله مرحوم تقی‌زاده، مرحوم حکیم الملک و بسیاری دیگر که مردان وطن پرستی هم بودن، همه بهش احترام میذاشتن، بهشون احترام میذاشتن، جزو این عده دوم بودن، جزو کسانی که فراماسون بودن در ایران و در تاریخ جای مهمی دارن. یکیش دکتر مصدقه، یکیش قوام السلطنه است و بسیاری دیگر که اینا همه مردان بزرگ و وطن پرست تاریخ ایران هستن. خب از فتحعلی شاه این دوران رو طی می‌کنیم. راجع به محمد شاه و میرزا ابوالقاسم فراهانی به ما توضیح بدین. کی بود و چه شکلی کمک کرد به محمد شاه؟ و میرزا ابوالقاسم فراهانی وزیر نخستین صدر اعظم محمد شاه بود ولی خواست اصلاحات اساسی در ایران انجام بده. از جمله مقرری‌هایی که به شاهزاده‌ها داده میشد یا کم کرد یا قطع کرد، مقرری‌هایی که به ملاها داده میشد یا قطع کرد یا کم کرد و به دستگاه اداری ایران یک سرصورتی داشت میداد که رفتن بدگویی کردن ازش نزد محمد شاه و محمد شاه فریب خورد. البته اصلاحاتی که اون میکرد باب طبع محمد شاه هم نبود و باعث شد که دستور داد که بکشن، حالا یا با قهوه یا با خفه کردن، هر دو یا با هر دو. به هر حال با قائم مقام کشتن. بعد یک مدت کوتاهی نزدیک به 1 سال صدارت عظما که ایران داشت سر و صورت می‌گرفت و محمد شاه افتاد دست حاج میرزا آقاسی معروف که درویشی بود که معلمش بود و بقیه دیگه میدونیم. در مورد میرزا ابوالقاسم قائم مقام باید گفتش که ایشون همکلاسی داشت به نام میرزا تقی خان امیرکبیر، نه امیرکبیر بود و نه میرزا تقی خان، و پسر آشپزه، سر آشپز خانواده قائم مقام بود و اینقدر این آدم از خودش هوش و ذکاوت و علاقه به تحصیل نشون میداد که پدر قائم مقام دوم میرزا عیسی خان دستور داد، اجازه داد که اون بیاد با پسرش درس بخونه اینجا و شد امیرکبیر. بعد از جریانی که دیگه حالا شاید بهش برسیم. و یک نامه‌ای هست از این پدر که نوشته من در این پسر، یعنی در تقی میرزا تقی خان، هوش و ذکاوتی دیدم که واقعا وحشت کردم از آینده‌ای که ممکنه منتظرش باشه و کارهایی که ممکنه این برای مملکتمون بتونه بکنه که همش درست. و میرزا تقی خان امیرکبیر دنبال کرد، اولا ناصرالدین شاه رو بر تخت سلطنت نشوند. ایران اون موقع پول به قدر کافی در خزانه نداشت که پادشاه آیندهش یا پادشاهش رو از تبریز که ولیعهد بود بیاره به تهران. میرزا تقی خان امیرکبیر که پیشکار ناصرالدین شاه شده بود یا ناصرالدین میرزا، با امضای خودش از تجار تبریز وام گرفت و پول سفر ناصرالدین شاه رو به تهران داد و بعد دعوت کرد از وزرای مختار روس و انگلیس که بیان به پیشبازش
و همراه اونها آورد شاه جدید رو به تهران برای اینکه این یک نوع امنیتی باشه برای ناصرالدین میرزایی که ناصرالدین شاه شده بود. و در اون مدت کوتاه اگر اشتباه نکنم 40 و چند روز که ناصرالدین میرزا بود و ناصرالدین شاه نبود، داشت می آمد به تهران، مادرش مهداولیا با کمال تدبیر ایران رو اداره کرد و بگذاریم از کارهایی که بعداً کرد که زیاد افتخارآمیز نیست، ایران رو اداره کرد و ناصرالدین شاه پادشاه شد. فرمانی داد به امیر کبیر، اول اونو به سمت امیر نظام معین کرد و بعد امیر کبیر و گفت شما اختیاردار ایران هستید در همه چیز. متاسفانه امیر کبیر هم به تحریک انگلیس ها و هم تا حدی بدون مخالفت روس ها، ولی به خصوص با تحریک ملاها و مادر شاه همین مهداولیایی که صحبت کردیم، اول از امارت نظام بعداً از امارت کبرا و بالاخره تبعید شد به کاشان و در کاشان بعد از 100 روز دستور قتلش رو دادن. در مدت 3 سال و اندی که امیر کبیر در رأس ایران بود، اداره امور مملکت به دست داشت، اصلاحاتی کرد که فوق العاده در تاریخ ایران مهمه. حتی با آبلکوبی آخوندها مخالفت میکردن، میگفتن این خلاف شرعه. نخستین بیمارستان ایران رو او درست کرد، بگذاریم از دوران شاپور اول و بیمارستان جندی شاپور، ولی بعد از اسلام رو میگم. دارالفنون رو که دانشگاه بعدی ما باشه با کمک اتریشیا امیرکبیر درست کرد و اصلاحات بسیار دیگری، نظم و ترتیبی به قشون ایران داد. میخواست نیروی دریایی برای ایران ایجاد کنه که پالمرستون به سفیر انگلیس در تهران نوشت که باید جلوی این کار به هر قیمت شده بگیرین، برای اینکه اگر ایران قدرت پیدا بکنه، این مهمه این عبارت، اگر قدرت پیدا بکنه ایران و دوباره بایسته سر جای اوله، برای تمام منطقه خطرناک خواهد بود. نباید گذاشت. پالمرستون، لورد پالمرستون وزیر خارجه انگلیس به سفیرش می‌نویسه، نباید گذاشت که ایران توانا بشه. قبل از اینکه بریم تو اصلاحاتی که در آینده میاد، به ما یه توضیح بدین که بعد از گلستان و ترکمنچای چه وضعیتی در ایران شکل گرفت که لازم به اصلاحات بود؟ از اقتصادی، از سیاسی، از کنترل روسا در ادامه سلطنت قاجارها، اون دوتا شکست بالاخره یه طوری ایران رو زیر سقوط ایران رو آغاز کرد. به ما توضیح بدین چه وضعیتی ایجاد کرد برای کشور ما؟ دیگه ایران استقلال واقعی خودش نداشت، اعتماد خودش رو از دست داده بود، به خصوص بعد از شهادت امیرکبیر و روس‌ها و انگلیس‌ها سفارتین میگفتن اون موقع بهشون، بر امور ایران نظارت داشتن. وجود ایران به صورت یک دولت حائل بین امپراتوری روسیه و امپراتوری انگلیس که هندوستان رو جواهر اصلی خودش میدونست، یک نوع سبب آسایش خاطر بود، ولی نه یک ایران توانا. و هر بار که ایران رفت توانا بشه، این دو دولت با هم توافق کردن به اینکه جلوی ترقی ایران رو بگیرن. زمان امیرکبیر، خیلی کمتر در زمان میرزا حسین خان سپهسالار که او هم میگویند ولی قطعی نیست، که اول عزل کرد ناصرالدین شاه، بعد تبعیدش کرد به قزوین، اهل قزوین بود و بعد گویا بهش زهر دادن یا ندادن معلوم نیست، و تا انقلاب مشروطیت. و اگر شما برنامه مشروطه خواهان رو ببینید و بخونید، میبینید که عیناً به همون اصلاحاتی است که امیرکبیر میخواست در ایران بکنه. بانک میخواستن، بانک مرکزی که امتیاز انتشار اسکناس رو ناصرالدین شاه به انگلیس‌ها داده بود. استقلال بانکی ایران میخواستن، اشاره به بانک استقراضی روس. ایجاد خطوط آهن در ایران میخواستن، اصلاحات اداری میخواستن، تأسیس دانشگاه میخواستن. تمام این کارهایی که امیرکبیر شروع کرده بود و نگذاشتن بشود، مشروطه خواهان خواستن، نشد، تا رضا شاه بعداً شروع کرد که این
داستان دیگری است. شما اسم بیداری رو استفاده میکنیم، بیداری در کشور ما. این بیداری از کی شروع شد؟ به نظر شما از امیرکبیر شروع شد؟ از زمان قائم مقام و به خصوص از زمان امیرکبیر و جرائدی که در استانبول، در قاهره، در بمبئی انتشار پیدا می‌کرد و تا حدی افکار جدید درش منعکس بود. از مسافرت سید جمال الدین اسدآبادی معروف به افغانی موسوم به اسدآبادی شروع شد که او هم در چارچوب اسلام طرفدار یک اصلاحاتی بود که بعداً به دستور سلطان عبدالحمید بهش زهر دادن و کشتنش. بیداری ایرانیان در حقیقت از زمان امیرکبیر شروع شد. راجع به اسدآبادی، جمال اسدآبادی توضیح به ما بدیم، برای که این یکی از اسماییه که از بین رفته بین ایرانی‌ها، یعنی اون تاریخ و مهمیت این فرد رو به ما توضیح بدیم. بلکه همین امروزه هم ما ببینیم همچین کسی نیستش که در سراسر دنیا این نفوذ رو داشته باشه، از اروپا تا هندوستان تا مصر و این ور اون ور. چطوره که همچین کسی بوده و این کارا رو کرده؟ سید جمال الدین اسدآبادی که ظاهراً اسدآبادی، گرچه افغان‌ها میگن افغانیه، ولی اسدآبادی، برای خانواده‌اش در اسدآباد بودن تا این اواخر. یک روحانی روشنبین و روشنفکر و آشنا به السنه خارجی بود و میخواستش که کشور ایران و کشورهای اسلامی به طور کلی با حفظ جنبه اسلامی خودشون از عقب افتادگی خارج بشن و یک رژیم‌های تازه‌ای داشته باشن، نظام‌های سیاسی تازه‌ای داشته باشن. به مصر رفت، به استانبول رفت، به تهران آمد، مدت طولانی در تهران اقامت کرد و ناصرالدین شاه یه جوری کلکش کند، یعنی فرستاد برای اینکه داشت کم کم مزاحم میشد و بعد سلطان عبدالحمید هم توی الان عرض کردم زهر داد بهش، به دستور سلطان عبدالحمید بهش زهر دادن و یک شخصیت برجسته‌ای بود که میخواست دنیای اسلام رو متحول بکنه و مترقی بکنه که موفق نشد. دریغه که بیشتر از این ازش در ایران صحبت نمیشه. به عنوان یک جمله معترضه بگم، موقعی که من رئیس هیئت مدیره انجمن آثار ملی بودم، آخرین رئیس هیئت مدیره انجمن آثار ملی بودم در ایران قبل از انقلاب که اون انجمن از بین رفت، اعلیحضرت محمد رضا شاه دستور دادند که مجسمه بزرگان ایران در هر شهری که اونها بودند و تولدشون اینا مرکزشون بوده نصب بشه و اگر ممکنه آرامگاهشون هم پیدا بکنن، یک قبور متناسبی برای این آرامگاه ها فراهم بشه. یکی از برنامه‌های انجمن آثار ملی بود که از زمان رضا شاه شروع شده بود و یکی از دستورات اعلیحضرت این بود که در اسدآباد هم یک بنایی و یا لااقل یک مجسمه متناسبی از سید جمال اسدآبادی ساخته بشه که متاسفانه تمام این آرزوها برباد رفت. راجع به حکومت ناصرالدین شاه به ما توضیح بدین. حکومت طولانی داشت، 50 سال، نزدیک 50 سال. برای من جالب بود که طرز حکومتش خب قدرتی نبود، ارتشی نداشتیم. روشش چی بود؟ سیاست موازنه آمیخته به تسلیم در مقابل روس و انگلیس. شما اگر لیست امتیازات مختلفی رو که به خارجی ها داده شد نگاه کنید در زمان سلطنت ناصرالدین شاه، شاید هم کاری نمیتونست بکنه، مشکل قضاوت کردن درباره اون دوران، ولی به هر حال میبینیم که هر چی این دو دولت میخواستن، سفارتین یا دولتین، اینا رو راضی میکرد به شرطی که کاری به کار تمامیت ایران تقریبا نداشته باشن، بذارن اون خودش با هم ترتیبی که متکی بود به ایلات و به خانواده های بزرگ و ثروتمندان و غیره و غیره انجام بده کارها رو و به همین مناسبت هم موند سر کار. و
سید جمال اسدآبادی باعث قتلش شد. در خاطرات ظهیرالدوله این موضوع کاملا مفصل نوشته شده که چطور سید جمال اسدآبادی میرزا رضاخان کرمانی رو تشویق کرد که بره ناصرالدین شاه رو بکشه. البته یه عده میگن میخواست اول دستور داده بود کامران میرزا رو بکشن، ولی به هر حال به قتل ناصرالدین شاه انجامید و بقیه ماجرا دیگه بر همه واجب. یک کارهای خیلی کوچکی هم ناصرالدین شاه در ایران کرد نمیشود گفت هیچ کار نکرد، ولی به طوری که دکتر هروی که الان استاد دانشگاه یوتا هستش و رئیس مؤسسه بزرگی است در دانشگاه یوتا، در تاریخ قاجاریه خودش خیلی خوب اینو نوشته که این هم یک مرجعی است که باید ایرانی‌ها بخونن. ناصرالدین شاه به دو چیز خیلی علاقه داشت، به زن و به شکار، و این علاقه اصلیش این دوتا بود. شما فکر میکنید تاریخ چه شکلی باید به اینا نگاه بکنه، به دوران قاجار؟ مسلماً پادشاهان قاجار خائن نبودن. اینو مسلماً محمد علی شاه آدم بدی بود که مشروطیت رو خواست نابود بکنه با اون کودتای ضد مجلس. مسلماً مظفرالدین شاه مرد بسیار سلیم النفس، خوش‌طینت و علاقمند به آرام کردن ایران بود. احمد شاه که ببینید بچه بود پادشاه شد و فوق‌العاده علاقه داشت و بیمار بود و فوق‌العاده علاقه داشت که اروپا زندگی کنه. نمی‌شود گفت که ایران را احمد شاه نابود کرد، ولی می‌شود گفت که در زمان احمد شاه دیگه قاجار از بین رفته بود وقتی که او به سلطنت رسید و زمان سالهای آخر حکومت احمد شاه که بعد به کودتای 28 به کودتای سوم اسفند منتهی شد، دورانی بود که دیگه تمام شده بود. میگویند رضا شاه به خانم فخرالدوله که خیلی بهش احترام میگذاشت گفته بود که تاج و تخت رو من از دست قاجار نگرفتم، تاج و تخت رو توی میدان توپخانه انداخته بودن، من رفتم برداشتم. البته این شاید ساختگی باشه، ولی به هر حال ایرانی وجود نداشت وقتی که سالهای آخر احمد شاه. میگویند من از کسانی شنیدم که اون موقع زندگی میکردن در تهران و اینقدر خراب بود که مردم دیگه شبا نمی‌تونستن از خونه‌شون بیرون بیان. اینقدر گرسنگی زیاد بود که خلاف تمام قوانین اسلامی و رسوم ایرانی جنازه ها رو می آوردن کنار خیابون مینداختن به اون امید که بلدیه که همون شهرداری بعدی باشه بیاد اینا رو جمع کنه. امنیت در ایران نبود، هر کسی پرچم طغیان برافراخته بود در مازندران، در خوزستان از خزعل که بحثی نداریم و حد اکثر کاری که میکردن یک تحفه، یک هدیه‌ای برای تهران میفرستادن و به این ترتیب آرامش خودشون رو حفظ میکردن، یعنی آرامش طغیانگران رو. قضاوت درباره قاجاری قضاوت خیلی مسلماً منفیه، ولی به اینکه بگیم همه قاجار به ایران خیانت کردن و همه بدی ایران میخواستن، به نظر من درست نیست. خب بریم به درست قبل از مشروطه. چرا مظفرالدین میرزا؟ چرا ایشون انتخاب شدن برای شاه؟ پسر ارشد ناصرالدین شاه بود، از یک شاهزاده خانم و میدونید زل السلطان هم ادعای سلطنت داشت ولی مادرش نجیب زاده به اصطلاح نبود و حاکم آذربایجان بود طبق سنتی که از زمان فتحعلی شاه برقرار شده بود و خودش هم دیگه امیدی نداشت، پیر شده بود، بیمار هم بود، آمد تهران و پادشاه شد. چرایی نداره، ولیعهد قانونی ایران بود. با همون وضع مریضیش، با ضعفی که داشت، شما فکر نمی‌کنید دخالتی از انگلیس‌ها و روس‌ها بودش
در اینکه حمایت ازش بکنم بر علیه ذیل‌السلطان؟ ندیدم چیزی در کتب تاریخی که روس‌ها و انگلیس‌ها سلطنت ذیل‌السلطان رو می‌خواستن. ذیل‌السلطان آدمی بود که خیلی بد کرد، اصفهان رو از بین برد، قسی القلب بود. ولی مظفرالدین شاه مطلقا قسی القلب نبود، آدم خوش قلبی بود، آدم سلیم النفسی بود، آدم خوبی بود به قول معروف، ولی آدم ضعیفی بود. ذیل‌السلطان ضعیف نبود، ولی به هر حال اگر مظفرالدین شاه پادشاه نمی بود شاید مشروطیت هم بدون خونریزی پدیدار نمی شد، به نتیجه نمی رسید. 8 روزم بعد از افتتاح مجلس اگر اشتباه نکنم و توشیح قانون اساسی قسمت اولش، مظفرالدین شاه فوت کرد. عدل مظفر که در آستانه مجلس شورای ملی سابق نوشته شده بود و عوامل اسلامی از بین برش داشتن، زیاد هم دروغ نیست. مرد عادلی بود لااقل. راجب این انقلاب به ما توضیح بدین، چرا، کی بود و چه شکلی شکل گرفت؟ خیلی مشکل درباره این موضوع یک قضاوت قطعی داشت. اولا مردم ناراضی بودن، گرانی بود خیلی زیاد قبل از انقلاب مشروطیت. مردم دیگه چشم و گوششون به اصطلاح باز شده بود، یک تغییر وضع رو میخواستن. داستان عین الدوله رو که صدر اعظم بود و دستور داد که برای جلوگیری از گرانی رئیس صنف قنات رو فکر میکنم در 4 سوق بزرگ فلکش کنن، که بعد پسرش آمد گفت پدر من نه فلک نکنین، منو فلک کنین، جاش این کاری کردن. و بعد دیگه اون شروع شورش بازار تهران از اونجا شد و بعد تحسن در سفارت انگلیس و تا حدی در سفارت عثمانی. نارضایتی مردم به طور کلی هیچ تردیدی درش نیست. آیا انگلیس ها طرفدار این بودن که در ایران یه حکومت متعادل تری به وجود بیاد؟ یحتمل. آیا روس ها مخالف بودن؟ اون هم ممکنه، ولی دیگه در سال 1906 و 1907 به خصوص با شکست نیکولای دوم در مقابل ژاپنیا نمیشه باید گفتش که روسیه در ایران خیلی نفوذ داشت. البته با قرارداد 1907 که فرانسوی‌ها پادرمیانی کردن برای جلوگیری از خطر آلمان، یک قرارداد 1907 ایران رو به 3 منطقه تقسیم کرد. شمال منطقه نفوذ روس، جنوب منطقه نفوذ انگلیس و این وسط یک دولت حائل به اصطلاح بین این دوتا. البته در اول قرارداد هم ذکر شده بود که ما به حاکمیت و تمامیت ارضی ایران تجاوز نمیخوایم بکنیم، از اون حرفای بی‌حاصل. ولی وقتی قوای روسیه وارد ایران شدن طبق قرارداد 1907 در آذربایجان و در گیلان، ولایت خود من باشه، فجایع عجیب غریبی کردن، جنایات عجیب غریبی کردن. کشتن سقط الاسلام، دار کشیدن سقط الاسلام در تبریز، دار کشیدن دکتر حشمت در رشت و سختگیری های خیلی زیادی میکردن برای اینکه هر کسی رو که فکر میکردن مخالفشونه از بین ببرن. انگلیس ها پلیس جنوب رو ایجاد کردن و مطابق روش خودشون خیلی با ملایمت بیشتری عمل میکردن. ولی به هر حال ایران به 2 قسمت نفوذ تقسیم شده بود و حتی این 2 دولت به خودشون این امکان ندادن که ایرانی ها رو متوجه کنن، اعلام بکنن به ایران که چنین قراردادی در پاریس به وساطت فرانسه، و وساطت فرانسه کار نداریم، بین این 2 تا دولت منعقد شده و تقسیم ایران به مناطق نفوذ. و دولت ایران وقتی مطلع شد اعتراض کرد و بعدم جنگ جهانی اول شروع شد و انقلاب بولشویکی و غیره، دیگه همه چیز عوض شد.
مخرج مشترکشون اول این بودش که یه ایجاد تغییر بکنن در دولت، ولی کجا از هم جدا شدند در قانون اساسی؟ اولا یک نکته من به شما بگم، دو تن روحانی اصلی رهبر انقلاب مشروطیت، یکیشون به طور قطع و بدون چون و چرا حاسد عبدالله بهبهانی و اون یکی دیگر به احتمال قریب به یقین حاسد محمد طباطبایی فراماسون بودن و این نکته رو زیاد نباید فراموش کرد. و فراماسون هایی که طرفدار یک نوع جدایی مذهب از سیاست بودن و یک نوع اصلاحات اجتماعی و سیاسی در ایران. روحانیت در ابتدا با مشروطیت خیلی مخالف نبود و بعد هم گنجاندن در قانون اساسی یا متمم قانون اساسی که یک هیئتی از مجتهدین درجه یک مراقبت بکنن در اینکه قوانینی که در ایران میگذره مخالف اسلام نباشه. سیاستمداران ایرانی هم با این موضوع مخالفت نکردن، ولی یه چیزی رو گنجوندن که این 7 نفر اگر اشتباه نکنم که روحانی تراز اولی که باید مراقب باشن که اسلام به اصطلاح رعایت میشه در قوانین ایران، میبایست این ها انتخاب بشوند و در مدارکی که وجود داره اینا گفتن که ما که میدونیم که هرگز آخوندا با هم در هیچ چیز توافق نخواهند کرد، در این مورد هم خیالتون راحت باشه. درست هم میگفتن، ولی به هر حال اون چه که قطعی است اینه که دو روحانی اصلی رهبر مشروطیت، حاسد عبدالله بهبهانی و حاسد محمد طباطبایی، یکیشون به طور قطع و اون یکی تقریباً به طور قطع فراماسون بودن و متأثر از افکار فراماسونی. راجع به گروه هایی که شکل گرفتن به ما توضیح دادین، ولی حرکت های مختلف با ما توضیح بدین. حرکت مثلا تو جنگ های داخلی که شکل گرفت، رول تبریز چی بود؟ رول گیلان چی بود؟ و رول تهران چی بود؟ و چه فرقی و چه شباهت هایی بود بین اینا؟ چه اهدافشون با هم بود؟ کجا با هم فرق میکردن اختلافاتشون؟ تا جایی که من میدونم آذربایجانی ها اصولاً با خاطری بسیار بدی که از ممدلی میرزا داشتن بلافاصله قیام کردن. در گیلان هم به همین ترتیب خیلی زود نهضت انقلاب ضد انقلاب یا انقلاب مشروطیت از تبریز شروع شد و خیلی زود به رشت سرایت کرد. آدمای وطن پرست واقعی بودن، این وطن پرست ساده لوحی بودن. ستارخان سردار ملی و باقرخان سالار ملی واقعا مردم وطن پرست در این حال ساده‌ای بودن. حسب الاتفاق روی روابط خانوادگی من با پیشکار میرزا، با پیشکار باقرخان سالار ملی که حاج مم جعفر خامنه‌ای باشه خیلی آشنا بودم. نوجوان بودم، ولی هر وقت پدر و مادر من میرفتم به منزل حاج مم جعفر، منم با اینا میرفتم فقط به خاطر اینکه اونم غیر از خاطرات اون زمان هیچ چیزی رو تعریف نمی‌کرد، فقط درباره اون دوران صحبت می‌کرد، مثل خیلی از ما و که راجع به مهمترین دوران زندگیمون صحبت می‌کنیم. و واقعا مرد وطن پرستی بود. باقرخان سردار ملی هم همینطور، ستارخان. در گیلان وضع یک کمی متفاوت بود، رهبر نداشتن و رفتن به سراغ محمد ولی خان سپهسالار تنکابونی و او رو آوردن و در رأس خودشون گذاشتن. سردار موحی بود، میرزا کریم خان رشتی بود و انجمن ایالتی درست شد در گیلان و انجمن ایالتی هم حسب الاتفاق رئیسش پدر بزرگ من بود و اینا آمدن تهران گرفتن. سمسام السلطنه و بختیاریا بعد از اینکه قیام آذربایجان و گیلان شروع شد
برخاست با بختیاریا و به این پیوست و دیگه پیوستن بختیاریا به گیلان و آذربایجان کار محمد علی شاه رو به طور کلی ساخت. آقا بالاخان سردار افخم رو فرستاده بود محمد علی شاه به عنوان حاکم به گیلان، به رشت. و قدم اول انقلابیون رشت این بود که آقا بالاخان رو بکشن. در باغ محتشم رشت، اینا دیگه خاطرات خانوادگی است، در باغ محتشم رشت این مهمانی بزرگی بود که میدونستن همه که آقا بالاخان در اونجا شرکت خواهد کرد. سردار موهی و یفرم خان که بعداً رئیس نظمیه شد و بعداً شغل مهمی داشت در ایران و چند نفر دیگه رفتن به اون مهمانی و برای قتل آقا بالاخان سردار افخم. سردار موهی وقتی آقا بالاخان رو دید ترسید و یفرم خان هفتیر شده بود و در حقیقت یفرم خان آقا بالاخان رو کشت، ولی به اسم سردار موهی تمام شد و او مأمور این کار بود. بعدم رفتم به باغ محتشم، محل باغ محتشم، خیلی اسم دیگری فراموش کردم، محل داروغه رشت، اونجا هم گرفتن و دیگه رشت تبدیل شد به یکی از مراکز انقلاب دوم مشروطیت ایران و حرکت به سوی تهران که سردار موهی و یفرم خان به اصطلاح هم چی میگن رهبرانش بودن و یک ایرانی ارمنی به نام دکتر تاشیان یا دکتر تاشیان در حقیقت رئیس اتباع این ارتشی بود که رفتن از رشت به سوی تهران. اینا دیگه مقداری خاطرات خانوادگی توشه. دو گروهی که خیلی پرومیننت بودن، خیلی نفوذ داشتن، خب راجع به یکیشون فراماسونا صحبت کردیم و خواهیم کرد. یه گروه دیگه خب شروع میکنن از بابیا، ازلیا و بهائیا. میشه به ما یه توضیح بدین باب کی بود، چه شکلی تبدیل شد به ازلیا، به بهائیا و دلیل این حرکت چی بود؟ تا جایی که من میتونم به شما بگم نهضت آسد علی محمد باب که شاگرد یا لااقل پیرو سید کاظم رشتی بود و شیخی ها، جز گروه شیخی ها که بعد دنبال سید کاظم رشتی رو گرفتن، یک نوع اصلاحات مذهبی بود در ابتدای کار. یه عده زیادی از ایرانی ها هم اینقدر از دست آخوندها و ملاها خسته شده بودن، اون خفقانی که ایجاد کرده بودن بعد از قرارداد ترکمانچای غیره، به اینها گرویدن به عنوان نوع اصلاح طلب. فراموش نکنیم که وقتی که میخواستن سید علی محمد باب رو بگیرن، معتمل دوله، اگر اشتباه در بعضی یعنی اسامی ممکنه من اشتباه بکنم، به هر حال شازده فرمان حاکم اصفهان بهش پناه داد و این مدت طولانی در منزل اون زندگی میکرد و وقتی هم که خواستن رو بکشن، حاج میرزا آقاسی وساطت کرد و گفت تبعیدش کنید به ماکو و در ماکو بعداً کشتنش جریان دیگری است. بعد از او خودش رو باب میدونست، یعنی گشاینده آخر سری، گشاینده. من ممکنه چیزی بگم که به هموطنان بهایی باش موافق نباشم، من عقاید خودم میگم. بعد از اینکه آسد علی محمد باب رو کشتن به دستور نه ولی به تشویق امیر کبیر، اینو باید گفت، اونم بر اثر اختلافاتی که پیش آمده بود و غیره، دو برادر مدعی جانشینی او شدن، یکی صبح ازل، یکی بهاءالله که یه عده بهایی خیلی کمی، بابی خیلی کمی هنوزم صبح ازلی گویا وجود داره و اکثریتشون بهایی هستن، چنان که ایرانی مسلمان هست، الان ایرانی زرتشتی هست، ایرانی کلیمی هست، ایرانی مسیحی هست. من شنیدم اواخر ایرانی‌ها یه عده‌اش بودایی شدن، نمیدونم درسته یا نه، در شرق ایران به خصوص
بهایی هم مثل سایر ایرانی ها هستن، هیچ فرقی نمیکنه. و باید عرض کنم یه چیزی هم بهتون بگم، در دولت‌های ما وزرای بهایی بودن. دوستان بهایی من همیشه منکرن، میگن اینا بهایی نبودن، از بهاییت در آمده بودن، ولی واقعا بهایی بودن. من میدونم بهایی بودن. یکیشون آقای تیمسار صنیعی بود که اینو بهایی‌ها قبول دارن که بهایی بود و دیگران هم بودن. من اسمشون رو نمیخوام ببرم برای اینکه دردسر برای خودشون یا برای خانوادهشون ایجاد نشه، ولی بودن، بهایی بودن. چرا همون موقع هم الان ما راجع به مسیحی ها صحبت میکنیم، راجع به کلیمی ها صحبت میکنیم، یه چیز عادیه، خب ایرانی ها قبول دارن، چرا راجع به بهایی ها وقتی صحبت میشه یه استیگمایی هست راجبش؟ همیشه احساس میکنیم این یه حرکت خارجیه، یه چیزیه که خیلی ها میگن انگلیس ها سعی کردن این رو درست کنن برای ایران. به این دلیل که بهاءالله بعد از اینکه مدتی در عراق زندانی عثمانی‌ها بود رفت به فلسطین و در فلسطین مستقر شد. اگر اشتباه نکنم اینو باید چک کنید، در اونجا فوت کرد. عبدالبها که گویا پسرش بود، من نمیدونم، عبدالبها هم در اونجا زندگی کرد. بعدم گویا از انگلیس ها لقب سر گرفت، حالا به چه دلیل نمیدونم. اینو میچسبونن به بهائی‌ها. به نظر من الان دیگه، حالا بعد از گذشت یک قرن، بهائی‌ها مذهب دیانتی یا مذهبی هستن مثل دیانت‌های دیگری در ایران و ایرانی‌های بهایی، ایرانی‌های وطن پرستی بودن، هنوزم هستن. و شنیدم چند روز پیش نفری که از ایران آمد بود و من میگفتش که خیلی در ایران اخیراً نسبت به بهائی‌ها محبت میکنن مردم، به خاطر اینکه رژیم با اینا مخالفه و حفاظتشون میکنن. راست یا دروغ نمیدونم، ولی به هر حال از نظر شخص من بهایی و مسلمان و یهودی و مسیحی و حالا دیگه بودایی و البته زرتشتی که جای خود داره، اینا همه ایرانی هستن. چرا ما اینقدر کم راجع به این دوران میدونیم؟ خب جنگ جهانی اول همه کشورها تاریخ خودشون رو میدونن، ما تاریخ خودمون رو از دست دادیم در این دوران. اولا این رقمی که میگین به نظر من درست نیست با تناسب جمعیت ایران، ولی در اینکه عده زیادی در این زمان بر اثر مداخلات خارجی ها از یک طرف و بدبختی هایی که بر سر ایرانی ها آمد از طرف دیگه فوت کردن تردیدی نیست. حالا میلیونش رو نمیدونم، آماری هم هرگز نخواهد بود. نمیدونم، ایرانیان دلشون نمیخواد خیلی راجع به دوران بد تاریخشون صحبت بشه، ولی باید درباره این هم صحبت کرد، همون کما اینکه ما درباره فتنه افغان صحبت میکنیم، درباره حمله عرب صحبت میکنیم. الان دیگه خیلی راجع به حمله عرب مینویسن، راجع به فتنه افغان خیلی مینویسن. جزء معماهایی است که ایرانی‌ها خوششون نمیاد از دوران بد تاریخشون زیاد صحبت بشه. چرا؟ این ببخشید من شما خود فشار میارم، برای من یه معماست، برای که ما باید بدونیم دوران بدمونو، برای که همش داریم تکرار میکنیم دوران بدو. باید بدونیم و باید کمک کنیم که بدانیم. وضعیتی که شکل گرفت در جنگ جهانی اول، خب ما دولت‌های بی‌قدرت داشتیم و سپراتیست موومنت‌های مختلف شکل گرفت. اینا رو به ما توضیح بدید، حرکت‌های مثلا جنگلی‌ها، پسیان، اینا رو به ما توضیح بدین که چه وضعیتی بود در این دوران. یعنی ایرانی به اون شکل نبود، همدستی نبود، هیچکی کنترل ایران رو نداشت. نه. جنگ جهانی اول وقتی که انقلاب بلشویکی شد، انگلیس‌ها خیلی وحشت داشتن از اینکه انقلاب بلشویکی به ایران سرایت کنه و بلشویک‌ها به هندوستان نزدیک شدن. نگرانی انگلیس هندوستان بود، به بلشویک‌ها به هندوستان نزدیک بشن. روی همین اصل به نهضت جنگل تا حدی
کمک کردن تا حدی. میرزا کوچیک خان جنگلی که اقوامش رو من میشناختم و باید هنوزم در رشت باشن یا در تهران باشن. میرزا کوچیک خان جنگلی یک طلبه بود به اصطلاح. آمد به رشت و در رشت یه عده‌ای رو دور خودش جمع کرد و نهضت رفتن به جنگل. موقع منطقه از گیلان جنگلی بود، الان هم هست ولی خیلی جنگل ها رو از بین بردن و خیلی نفوذ مناطق مشکل بود در اونجا. و بر ضد قرارداد 1919 که ایران رو تحت الحمایه انگلیس، تحت الحمایه عملی انگلستان قرار میداد، قرارداد وثوق الدوله، نصرت الدوله، صارم الدوله که مشیر الدوله قبول نکرد، ردش کرد به عنوان نخست وزیر وقت ایران. این رو هم باید گفت. بر ضد اون قرارداد قیام کردن. عده‌ای هم دور اونها جمع شدن برای اینکه وطن پرستان منطقه بودن. روس‌ها به اینا یه خورده کمک میکردن بعد از انقلاب. اورجینیکیدزه، نمیدونم میدونید که یکی از رهبران انقلاب بولشویکی بود، یک بار آمد به گیلان و رفت به دیدار میرزا کوچیک خان. میرزا کوچیک خان و اورجینیکیدزه با هم دیگه مذاکرات خیلی طولانی داشتن. حسب الاتفاق پدر من مترجم اینا بود. پدر من معلم روسی بود و از جنگل فرستادن یکی رو به رشت که پدر من ببره پلی میرزا کوچیک خان که به اینو ترجمه کنه. میرزا کوچیک خان بسیار وطن پرست بود. هم رضا شاه و هم قوام السلطنه بهش بسیار احترام داشتن، برخلاف اون چیزی که خیلی‌ها فکر میکنن. و ازش دعوت کردن که بیاد تهران بعد از اینکه کودتا شد، کودتای 3 اسفند شد. اونم نذاشتن بیاد. خلاصه شاید اطرافیان کمونیستش نذاشتن. به هر حال میرزا کوچیک خان مطلقا طرفدار روسیه نبود. یه مقداری خیال میکرد که با کمک اتحاد جماهیر شوروی، که اتحاد جماهیر شوروی نبود البته، با کمک حکومت جدید روسیه بتونه ایران رو از شر قرارداد 1919 خلاص کنه و مذاکراتی هم که به اورجینیکیدزه داشت در این مایه بود و اورجینیکیدزه ناراضی رفت از پهلوی میرزا کوچیک خان. ولی در ضمن باید بگم که حزب کمونیست ایران در گیلان تأسیس شد. اینی که در همه کتاب‌ها هست. حیدر اماقلی که اونم از مشروطه خواهان بود، مؤسس این حزب بود با کسان دیگه. و حیدر اماقلی هم در راه رشت به بندر انزلی، اون موقع به بندر پهلوی بعدی، بهش سوء قصد شد و کشته شد. کسانی که به حیدر اماقلی سوء قصد کردن خانوادهشون هستن، اسم نمیبرم از اونها، برای خانواده محترمی هستن در ایران هنوز هم. ولی به هر حال با کشته شدن حیدر اماقلی حزب کمونیست ایران یه خورده برهم ریخت. بعد دیگران آمدن و به هر حال یه مدتی حزب کمونیست ممنوع شد که دوباره بعد از شهریور درست. من اینو همه رو در یک مقاله خیلی مفصلی راجع به تاریخ حزب کمونیست در ایران نوشتم که حسب الاتفاق فکر می‌کنم به انگلیسی هم ترجمه شده. در جنوب خزعل بود که خزعل عملاً تحت الحمایه انگلیس بود و بعد رسماً تحت الحمایه انگلیس شد. در این کتاب زندگی رضاخان مفصل این جریان نوشته رو من توضیح دادم با مدارکش. و انگلیس ها فکر نمی کردن که رضاخان بره و خزعل رو بگیره. خزعل خودش هم چون هم ثروتمند بود، هم به بختیاری ها متکی بود، هم به انگلیس ها متکی بود و هم یه قشونی فراهم کرده بود، خودش رو کمتر از شریف مکه که همین جد خانواده هاشمی باشن و کسانی که انگلیس ها اینا رو به سلطنت رسوندن کمتر نمیدونست. و با فجایعی که کرد خلاصه اختیار خوزستان رو به دست گرفت و رضاخان سردار سپه که نخست وزیر بود
علیرغم مخالفت خیلی شدید انگلیس‌ها و این واقعا بزرگترین افتخار زندگی رضا شاه شاید باشه، رفت و خزعل رو شکست داد، آورد تهران و خزعل هم تا اواخر سلطنت رضا شاه زنده بود و هر سالی که دوباره میرفت علی رضا شاه به دیدارش. در بلوچستان شلوغی ایجاد شد که اون را هم خیلی بعد از سلطنت رضا شاه سپهبد امان الله میرزای جهانبانی رفت و بهش خاتمه داد. کردستان ناامن بود. گیلان رو خیلی زود آروم شد. کسی که خیلی در آرامش گیلان بدون خونریزی نقش مهمی داشت فضل الله خان زاهدی بود، سپهبد زاهدی بعدی. جاهای دیگر هم همینجور، امیر مؤید مازندرانی در مازندران. ایران به همینطوری که میگید داشت داغون میشد. قیام خیابانی در تبریز. ولی خب رضاخانی آمد، ابتدا با کمک ژنرال آیرونساید کودتای 3 اسفند رو انجام دادن که رضا شاه انجام نداد. سید ضیاءالدین طباطبایی انجام داد و بعد دیگه بقیه داستان همه میدونید. راجع به وثوق الدوله، من خیلی جاها خیلی کتابا راجعش داشتن که یه فردی بود تو جیب انگلیسا بود، خائن بود، ولی این پژوهشی که دکتر آلیور باست از سوربن کرده بود و ما توضیح داد خیلی این دپت که فعالیت هایی که وثوق الدوله کرد که ایرانو از اون قرارداد سایکس پیکوت بعد از جنگ جهانی جدا نگه داره و به خاک ایران همدست بود، در صورتی که همه لوانت و عراق و سوریه همش جدا شد. بعضیا همونطور که شما عرض کردم خیلی ها میگن آدم خائنی بود، ولی وقتی که به داستان نگاه میکنیم و به فعالیتش نگاه میکنیم من میبینم تو خیلی وضعیت سختی قرار گرفته بود. ایران بدون قدرت تحت کنترل خارجی‌ها بعد از جنگ جهانی اول بدون ارتش، بدون هیچ قدرتی خاک ایران رو همدست نگه داشت. شما چی فکر میکنین راجبش؟ هر دو نظر درسته. نمیدونم خوندید یا نه، وقتی که وثوق الدوله در اوایل سلطنت رضا شاه به وزارت عدلیه، موقع میگفتن عدلیه پس شد دادگستری، منصوب شد، در مجلس بهش اعتراضات شدیدی شد، از جمله مرحوم دکتر مصدق و این از خودش دفاع کرد. همین حرفی که شما میزنید گفت اگر من اینها رو قبول نمی کردم ایران تجزیه می شد و از بین می رفت. البته قرارداد 1919 ایران رو به صورت یک شبه تحت الحمایه انگلستان در می آورد. این تردید درش نیست. اختیار مالیه، گمرکات، امنیه و ارتش ایران رو میداد به دست انگلیس‌ها، مثل قرارداد 1936 مصر با انگلستان. البته اینم چون جنبه رسمیت و قانونی داره، انگلیس‌ها به 3 تن از رجال ایران در اون موقع وجوهی دادند. یکی خود وثوق الدوله، یکی نصرت الدوله فیروز میرزای نصرت الدوله و یکی بسارم الدوله، و که بعد دولت قانون برد به مجلس. فروغی نخست وزیر بود، اینم تردیدی نیست، قانون برد به مجلس که این پول رو به دولت انگلیس پس بده و مخصوصا هم این قانون بردن برای اینکه یک مهر انگلیسی به این 3 نفر زدن که در زمان رضا شاه غیر از نصرت الدوله که در شرایط خاصی از بین رفت، میگن کشته شد، اون 2 تا بودن. حتی وثوق الدوله بعد از اینکه وزیر شد رئیس فرهنگستان ایران هم شد و شاعر بسیار خوبی بود، شاعر خیلی خوبی بود. این نکته است که فراموش میکنن دربارش. سارم الدوله هم که دوست بود با شاه تا روز آخر. بنابراین هر دو تست صحیحه. تا حدی باید گفتش که این قرارداد رو وثوق الدوله و دیگران بستن برای اینکه ایران به هر حال حفظ کنن و در این که رشوه گرفتن
و میخواستن ایران رو بدن به دست انگلیس‌ها، در اونم تردیدی نیست. بعد از اینکه قرارداد 1919 از بین رفت که اولین اعتراض کننده بهش کابینه مشیرالدوله بود، انگلیس‌ها به فکر کودتا افتادن که 3 نفر مأمور این کودتا بودن. یکیش مرحوم مدرس بود، روحانی، یکیش نصرتالدوله بود و یکی دیگرش سید ضیاءالدین طباطبایی. مدرس رو فکر کردن که خب یه آخوند کودتا بکنه نمیشه. نصرتالدوله رو خواستن، آدم فاضلی بود، زباندان بود، تحصیل کرده اکسفورد. اگر اشتباه نکنم گیر کرد در جاده و نتونست برسونه خودش به تهران. رفتن سراغ سید ضیاء که جوانی بود، ناشناخته، ولی روزنامه نویسی بود، پرشور، خوش قلم، وطن پرست ظاهراً، و او رو مأمور کابینه کردن، مأمور انجام کودتا کردن. رضا شاه فرمانده، حالا در شرایطی که دیگه کاری بهش نداریم، فرمانده بریگاد قزاق بود که بازوی اجرایی این کودتا میبایستی باشه و او رو آوردن و دیگه بقیه داستان. یه توضیح راجع به کودکیش و زندگیش بود با مادرش نوشافرین و از کجا شروع شد و تا مرحله‌ای که رسید به اون گروه قزاقا پیوست. مادرش گرجی بود، پدرش یکی از افسران حکومت قاجار، اون ارتشی که قاجار داشت. پدرش 60 ساله بود وقتی مادرش که دختر جوانی بود به عقد ازدواج خودش در آورد و خیلی زود فوت کرد. این مادر بود با یه بچه نوشافرین، اسم مادرش بود، و رضا که اعتنای زیادی هم بهش نمی‌کردن، برای اینکه اینو گرجی بود و خارجی می‌دونستن. و برادراش کم و بیش حکیم باشی بودن در دربار یا نیمه دربار نایب السلطنه کامران میرزا. خلاصه با هزار زحمت این بچه چند ماه یا چند خیلی کوچیک رو توی لحاف پیچید و دنبال کاروانی افتاد و در امامزاده هاشم نزدیک آب علی که شاید دیده باشید خودتونم اگر یادتون باشه، در اونجا مون تا این بچه دوباره به حال آمد، زنده بود و خلاصه آمد و با زحمات بسیار اول منزل یک برادر و بعد منزل برادر دیگر زندگی میکرد، ولی عملا به صورت کلفت باش رفتار میکردن. و این مادر خیلی زود فوت کرد. رضاخان هم همینطور که در کتاب مفصل نوشته شده در سن 14 سالگی دیگه یک آدم گردن کلفت ولگرد شده بود. خودش هم گفته اینو. نه پول داشت، نه لباس داشت، هیچی نداشت. داییش اینو بالاخره فکر کرد بهترین کار اینه که بذاره توی بریگاد قزاق. گذاشت، چون داییش نفوذی داشت هنوز. این گذاشتنش توی بریگاد قزاق و دیگه بقیه اونجا خیلی منضبط بود، خوش لباس بود، خوندن نوشتن اونجا یاد گرفت. خط خیلی کودکانه‌ای داشت، من دیده بودم در دانشگاه تهران. و موقعی که افسران نایب اول شد و نایب دوم شد و نایب اول شد و بالاخره موقعی که افسران روسی بعد از انقلاب از ایران رفتن و پیوستن به نیروی روس سفید یا شاید بعضیاشون هم به بلشویک‌ها، رضاخان ماکسیم بهش اون موقع میگفتن یا رضاخان سباتکوهی، چون آلاش یه قسمتی از سباتکوهه. رضاخان برجسته ترین افسر ایرانی اون بریگاد قزاق بود، خوش لباس ترینشون بود و خوندن نوشتنی هم بلد بود. انگلیس ها به احمد شاه فشار میارن که یک فرمانده، هنوز در روحیه قرارداد 1919 هستیم، یک فرمانده بذارن در رأس بریگاد قزاق که انگلیس ها بتونن اونجا رو عملا اداره کنن، با افسرهای انگلیسی خرجش هم بدن.
سردار همایون رو معین میکنه احمد شاه که گویا مرد خیلی محترمی بوده و دیپلمات بود، به عنوان فقط اسمش سردار بود، به عنوان فرمانده بریگاد قزاق. ژنرال آیرونساید که اون موقع در تهران بود میره که سردار همایون به افسرهای قزاق معرفی کنه. در اونجا متوجه میشه که سردار همایون زبان فرانسه بلده، زبان انگلیسی بلده، خوش لباسه، ولی خودش هم به آیرونساید که فرمانده قشون انگلیس بود که رفته بودن برای جنگ با بولشویک‌ها به قفقازیه و داشتن برمیگشتن، با آیرونساید من از کار نظام اصلا اطلاع ندارم، حتی حاضر نشد با این افسرهای بریگاد قزاق دست بده. اونها یک عده‌ای رو فرستادن تهران، افسرهای بریگاد قزاق. بعد از این بازدید نزد مشیرالدوله مستوفی الممالک قوام السلطنه، به اصطلاح رجال اون دوره، که برین به احمدشاه بگین آقا این به درد ما نمیخوره، این نمیتونه ما حکومت کنه. احمدشاه میره زیر بار اینا، قبول میکنه و رضاخان میرپنج، رضا ماکسیم یا رضای سوادکوهی رو میکنه فرمانده سپاه، فرمانده بریگاد قزاق، بریگاد میگفتن اون موقع بهش. و وقتی کودتا برنامه کودتا پیش میاد، اینا در مهرآباد بین رضاخان که فرمانده بریگاد قزاق در نزدیک قزوین بود، در یک دهی متمرکز بود، از اونجا میارنش نزدیک میکنن به تهران. حالا تمام اینا رو آیرونساید ترتیبش میده. سفارت انگلیس هم مخالفه با این جریان، یعنی با انتصاب رضاخان مخالفه، مدارک دیپلماتیکش هست. و رضاخان میاد، هیئتی از تهران میان به دیدار رضاخان، به دیدار بریگاد قزاق که اسامی اونها هم هست، معین الملک بود و ادیب السلطنه سمیعی بود و یکی دو نفر دیگه، و سید ضیا با همراه اینا بود. میان اونجا و با هم دیگه صحبت میکنن. اینا بریگاد قزاق از آقا بابا، نمیدونم این نقاط شما میشناسید یا نمیشناسید، آقا بابا یک ده بزرگی است نزدیک قزوین در جاده به طرف رشت که کاروانسرای خیلی معتبر بزرگی هم داره که بهش میگن کاروانسرای شاه عباسی، ولی نباید ما ساخته شاه عباس باشه. حالا از اینها چی باقی مونده الان من نمیدونم، صحبت 50 سال پیش. و خلاصه اینا حرکت میکنن به طرف تهران. رضاخان گویا در همون اول ملاقاتش با سید ضیا متوجه میشه که این مرد اداره کردن ایران نیست و آیرونساید هم میبینه که رضاخان اون مرد هست. اینا میرن به طرف تهران و با یک زد خورد مختصری در 2 تا کلانتری تهران رضاخان میگیره. سفیر انگلیس یا وزیر مختار انگلیس میره پهلوی احمدشاه و احمدشاه رو وادار میکنه که فرمان نخست وزیر سید ضیاءالدین رو بده که اون موقع میگفتن ریاست وزرا، و فرمان ریاست وزرای سید ضیاءالدین میرزا سید ضیاءالدین صادر میشه از طرف احمدشاه. رضا شاه هم نمیشنه، رضا خان هم نمیشنه. فردای اون روز یک اعلامیه‌ای در تهران پخش میشه، حکم میکنن که مردم چنین کنن چنان کنن، تئاترها رو تعطیل میکنن، کاباره ممنوع، فلان فلان. امضا میکنه فرمانده کل قوا که نبود و سردار خلاصه نماینده احمدشاه خودش معرفی میکنه که احمدشاه ندیده بود، ولی 2 روز بعد بهش لقب سردار سپه میده و 3 ماه تمام 100 روز احمدشاه یا اطرافیان احمدشاه و خودش بازی میکنن بین رضاخان و سید ضیا، به طوری که این دوتا رو با هم دیگه روبرو کنن و از قدرت هر دوتاشون بکاهند. احمدشاه در جستجوی بعد از اینکه 100 روز میگذره تصمیم میگیره که سید ضیا رو که خیلی بی رعایت بود، نگیم بی ادب و بی تربیت، اینا رو خودش هم در خاطراتش گفته،
نسبت به احمدشاه بدون اینکه او دعوتش بکنه به نشستن می نشست جلوش و سیگارش روشن می کرد. خلاف نزاکت درباری است. خلاصه احمدشاه از سید ضیا بسیار متنفر بود. خیلی از قاجاران هم میندازه زندان، نه؟ خیلی از صدها نفر از قاجار و رجال اون دوره میندازه زندان که همه در زندان بریگاد قزاق بودن. اولین برخوردم بین اونا بر رضا شاه، بین انگلیس ها و رضا شاه موقعی پیدا میشه که احمد شاه به سید ضیا دستور میده که نصرت الدوله فیروز رو آزاد کنن. سفیر خیر ولی شاید نفر دوم سفارت میره پلوی رضا شاه سردار سپه که طبق این دستور سید ضیا شما نصرت الدوله رو آزاد کنید. رضا خان به سفیر انگلیس میگه که علتش، یا نماینده سفارت انگلیس میگه که علتش چیه. جواب میده که این از دولت انگلیس نشان درباری داره و کسی که نشان درباری داره دولت ایران حق نداره اون رو توقیف کنه. رضا شاه برمیگرده به رضا شاه بعدی، برمیگرده به نماینده انگلیس ها میگه خب نشانش پس بگیرید و اونو بیرون میکنه. اختلاف اینها از اونجا شروع میشه، مسئله قول‌حک پیش میاد و مسائل دیگر که دیگه جزو تاریخ است که همه خوندن و میدونن. و به این ترتیب رضاخان سردار سپه با کمک آغازین ژنرال آیرونساید و علیرغم شک و تردید سفارت انگلیس، این دوتا رو باید روبروی هم گذاشت، میشه مرکز قدرت. و بعد از این مدت زیادی، مدت چند ماهی، دو ماه مثلا، رضاخان میشه وزیر جنگ. احمدشاه اینو میکنه وزیر جنگ. من چون شخص اخیری خیلی میشناختم میگم در خاطرات خودش سید ضیا خیلی بی انصافی کرده نسبت به ماژور مسعود خان کیهان که این آدم بی سواد بود، چنین بود چنان بود. ماژور مسعود خان کیهان به هیچ وجه بی سواد نبود. بعداً استاد دانشگاه تهران شد، وزیر فرهنگ شد، معاون دانشگاه تهران شد. خیلی هم مرد محترمی بود. مدیر گروه جغرافیای دانشکده ادبیات و علوم انسانی دانشگاه تهران بود. بلندقد، خیلی خوش برخوردی هم بود. کاری نداریم دیگه. بقیه زندگی رضاخان سردار سپه که بعد میشه رئیس الوزراء و بعد میشه رئیس، مثلا اول ادعای ریاست جمهور و بعد سلطنت، از اینجا شروع میشه. یک نکته کوچیکی بازم خاطره شخصی، روزی که احمدشاه بالاخره تصمیم میگیره سید ضیا رو بیرون کنه، به فکر این میفته که چجوری به سید ضیا، میرزا سید ضیاءالدین به قول خودشون، ابلاغ کنه که دیگه نخست وزیر نیستی. این احضار میکنه، میگه من شما رو معزول کردم. رضاخان و چند نفر افسر جوان در اتاق مجاور بودن که بیان و سید ضیا رو ببرن. اشاره میکنه و سردار سپه با این چند افسر وارد میشه، به سید ضیا میگه، به اون افسرهای جوان میگه آقا رو ببرین به خانقین که شهر مرزی ایران و عراق بوده. یکی از این افسرهای جوان، خدا رحمتش کنه، مرد بسیار شریفی بود، سرتیپ صفاری بود که بعداً رئیس شهربانی شد و استاندار و سناتور غیره، که اون خودش برای من اینو تعریف کرد. اون موقع نایب دوم بود یا نایب اول بود، این صدفان یک یا صدفان دو بود. خلاصه اینو میبرن 2 ساعت در خونش بهش وقت میدن که اساسیات رو جمع کنه و برود به طرف خانقین، و میبرنش خانقین و بعد میره به مونترو در سوئیس. از مونترو هم اینو میبرن به فلسطین. در فلسطین فلاحت میکنه به قول خودش تا موقع جنگ جهانی دوم. رضا شاه سواد، خیلی هم میگن سواد نداشته، ولی شما میگین سواد خوندن نوشتن داشته. سواد سید ضیا ملا بوده؟ سید ضیا ملا بود. به خاطر کارهایی که سید ضیا میکنه خیلی از روحانیان رفته بودن نجف. میدونم رضاخان دعوتشون میکنه برگردن به ایران. وقتی که حرف جمهوری میشه،
خب خیلی طرفدار بودن، خیلی طرفدار نبودن. استنباط شخصی من، ولی استنباط شخصی من اینه که رضاخان در ابتدای هم با جمهوری موافق بود و خودش رو مثل مصطفی کمال آتاتورک رئیس جمهور آینده ایران میدید. روحانیون مخالف بودن، برای اینکه از کارهایی که آتاتورک با روحانیون کرده بود که خیلی با خشونت رفتار کرده آتاتورک با روحانیون، بیم داشتن این بود که تشویقش کردن که آقا تو که میخوای بیای سر کار رو بیا پادشاه بشو. خلاصه اونا روحانیت قم و روحانیت نجف تشویق کردن رضا شاه رو، سردار سپه رو که رئیس الوزراء بود، به اینکه پادشاه بشه. در حقیقت عامل این تغییر و تحول یک مقدار خیلی زیادی روحانیون بودن که باقی داستان هم میدونید. اما در اینکه رضا شاه بی سواد بود دروغه، مطلقا دروغه. اولا خوندن نوشتن بلد بود، من خودم خطش دیدم، خط شاگرد مرسی ابتدایی رو داشت، ولی خیلی باهوش و با حافظه بود، سعی میکرد یه چیزایی راجع به تاریخ ایران بدونه و یواش یواش گویا تاریخ ایران رو هم آموخته بود. نمیدونم در کتاب من خوندید یا نه، نقل از شاهد این جریانه. در این سفر مازندران به ادیب السلطنه سمیعی که مرد فاضلی بود و شاعر خیلی بزرگی بود که متاسفانه کاریر سیاسیش که از زمان قاجار شروع میشه و به پهلوی دوم ختم میشه مانع شد که جنبه شعر و ادبش شناخته بشه به قدر کافی. میگه که داستان سقوط داریوش سوم و حمله اسکندر رو به ایران برای من تعریف کن، برای همه کسانی که اونجا بودن. ادیب السلطنه که خیلی خوش بیان بود گویا تعریف میکنه اینو و وقتی که به مرگ داریوش و بدبختی‌های خانواده‌اش و اینا میرسن، رضا شاه زار زار گریه میکنه بر اون چه بر سر پادشاه ایران آمده. داستان خیلی جالبه. و یکی دیگه اینه که سرهنگ مقتدر که اون موقع سرهنگ بود بعد سرلشکر شد و معاون وزارت جنگ، اینو من از پسرش شنیدم و از اردشیر ظاهری، از هر دو. خدا هر دوشون رو رحمت کنه، مردمان نازنینی بودن. یه شبی که وزارت جنگ رو بازدید میکرد عادت داشت رضا شاه شبانه میرفت به تاسیسات ارتشی. سرهنگ مقتدر تعریف میکنه که با یک لامپ کوچیک داشتم مینوشتم. یک مرتبه دیدم یک کسی جلوم وایساده، سرم بلند کردم، رضا شاه. بلند شد و احترام گذاشت به رضا شاه. گفت تو چی مینویسی؟ گفتم تاریخ جنگ‌های 700 ساله ایران و روم رو مینویسم. گفت خیلی کار خوبی میکنی، هر شب هر چی نوشتی برای من فردا صبح بفرست. سرهنگ مقتدر هم این کار رو میکنه. سرهنگ مقتدر متخصص تاریخ نظامی ایران بود و رضا شاه گاهی ضرب در میذاشت کنار بعضی چیزا، نقطه میذاشت، خط میکشید و بعد تعریف میکنن دیگران در خاطراتشون هست که در فلان جلسه هیئت دولت رضا شاه صحبت از فرض کنید فلان جنگ ایران و روم میکنه و اینا هم تعجب میکنن که رضا شاه اینا رو از کجا میدونه. منبعش این بود. و مقتدرم بعد سرتیپ میشه و عضو فرهنگستان ایران میشه. در همون زمان خیلی علاقه داشت تاریخ ایران رو بدونه و خیلی از این اون سوال میکرد، گاهی هم میخوند و بی سواد نبود. نه، رضا شاه بی سواد نبود مطلقا و فضل و ادب و تاریخدانی پسرش هم طبیعتا نداشت. رضا شاه هر چی رو نداشت به پسرش میخواست بده و داد، جز اون قدرت نهاییش که متاسفانه نداشت. خب داشتیم راجع به جمهوری حرف میزدیم و چی شد که منحرف شدن از تبدیل به جمهوری و به سلطنت شکل. و تو کتابتون یه توضیحی دادین راجع به مجلس، کی رأی منفی داد، کی به طرفش رأی داد. میشه اینو برای دوربین ما یه توضیحی بدین که ما اینو از زبون خودتون در مجلس یک عده‌ای مخالف جمهوری بودن
و در حقیقت طرفدار قاجاریه. محمد حسن میرزای ولیعهد که نایب السلطنه بود، چون احمد شاه تقریبا همیشه میرفت خارج، دلش میخواست در نیس زندگی کنه، در نیس هم فوت کرد 33 سالگی یا 32 سالگی. شلوغ میشه، عده میریزن توی مجلس و رضا شاه هم دستور میده که قشون وارد مجلس بشه که حق نداشت و خودش هم میره وارد مجلس، برمیخوره در پله با مؤتمن الملک که خیلی آدم مقید به قانون بود و شروع میکنه مؤتمن الملک پرخاش، شما با اجازه کی آمدین تو مجلس؟ با اجازه کی قشون آمده تو مجلس؟ فریاد میزنه سید کمال، این در تاریخ این کلمه مونده، سید کمال زنگ مجلس رو بزن. سید کمال زنگ ناظم مجلس بود و اگر زنگ میزد وکلا جمع میشدن. مؤتمن الملک قصد داشت که رضا شاه رو عزل کنه با این کار. بعد رضا شاه میره به اتاقش و معذرت خواهی میکنه و خلاصه به این ترتیب قائله در مجلس تمام میشه. اما مخالفت با جمهوری ادامه پیدا میکنه. همونطور که عرض کردم حضورتون، بیشتر روحانیت مخالف بودن. البته محمد حسن میرزا خوب خرج میکرد برای این کار، خزعل خوب خرج میکرد برای این کار و مدرس خزعل محمد حسن میرزا یک مثلثی بودن که به اصطلاح هدایت میکردن نبرد با رضاخان رو. چی شدش که رضاخان شاه شد؟ مخالفت روحانیت و محبوبیت رضا شاه، فتح خوزستان و عزل خزعل که ایران هیچ کسی قابل شکست نمیدونست. فقط 60,000 سوار بختیاری آمده بودن به طرفداری خزعل به اهواز که اون موقع بهش میگفتن ناصریه. وقتی که رضا شاه سردار سپه و رئیس الوزراء از خزعل رو انداخت، ترتیبی که دیگه گفتنش در اینجا طولانی میشه، و خزعل افتاد به پاش، تقاضای عفو کرد که عفوش کرد رضا شاه، دیگه کسی امیدی به قاجاریه نداشت. در این موقع کسی هم برای سلطنت نبود. در مجلس قانونی گذشت که سلطنت رو از خانواده قاجار پس بگیرن. در قانون اساسی ایران سلطنت، قانون اساسی مشروطیت، سلطنت ودیعه‌ای بود که از طرف ملت ایران به خانواده قاجار داده شد. هر ودیعه‌ای رو میشه پس گرفت. قانونی گذراندن ودیعه رو از خانواده قاجار گرفتن و رضاخان سردار سپه رئیس الوزراء رو کردن رئیس حکومت موقت. مجلس مؤسسانی دعوت شد که اون مجلس همه میدونستن دیگه جریان چیه. در اون مجلس مؤسسان رضاخان سردار سپه به سلطنت برگزیده شد و بلافاصله خبرش کردن، آمد در مجلس زانو زد در مقابل قرآن و به حفاظت قانون اساسی سوگند خورد. البته قانون اساسی رو خیلی رعایت نکرد ولی سوگندش خورد و به این ترتیب ایشون شد پهلوی اول. و با پهلوی اول همون اصلاحات، همون ریفورمی که توی مشروطه داشت شکل می‌گرفت دوباره ادامه پیدا کرد. از زمان ریاست دولتش و شاید قبل از اون اصلاحات رو شروع کرد. انستیتو پاستور رو اون تأسیس کرد، مبارزه با آفات نباتی رو اون درست کرد، دانشکده‌ای که اون درست کرد، دولت‌های وقت درست کردن با پشتیبانی اون. و وقتی که دیگه پادشاه شد، در مجلس 2 نفر ناطق اصلی وجود داشته که چندین نفر مخالفش صحبت کردن، تقی‌زاده، علا و دکتر مصدق. دکتر مصدق خیلی ستایش کرد از رضا شاه، روابطش هم خوب بود با رضا شاه مدتی. ستایش کرد از رضا شاه، گفت اگر شما میخواهید یک دولت مشروطه درست داشته باشین، چرا این شخص روی کار خوب میکنه پادشاه میکنید که طبق قانون مسئول نیست و کاری نباید بکنه. داور که شخصیت دیگر مجلس بود بهش جواب داد که در ممالک سلطنتی
دولت‌ها کار میکنن ولی بالای سرشون یک پادشاهی هست که از اینا حمایت میکنه و قدرت اینا رو تضمین میکنه. هر دوتاشون تا حدی حق داشتن. خلاصه مجلس با چند رأی مخالف، یه عده زیادی رفتن بیرون از مجلس، یه عده زیادی با اجازه قبلی غایب بودن. با چند رأی مخالف مجلس به سلطنت رضاخان رأی داد و رضاخان شد اعلیحضرت اقدس پهلوی. یکی از پوان‌های مثبت و در آن واحد بعداً یکی از انتقاداتی که از ایشون میشه که خیلی روشنفکران و بهترین مغزای ایران رو دور خودش جمع کرد. تیمورتاش، داور، کیخسرو، خیلی آدمای و در پایان حکومتش اعتمادش رو خیلی از اینا از دست داد و خیلی هاشون رو برکنار گذاشت. میشه راجع به این شما با توضیح بدید؟ عقیده شما راجع به این چیه؟ در این که در دوران رضا شاه ابتدا روشنفکران همه طرفدارش بودن تقریبا تردیدی نیست. اینی که بگوییم اینا رو کنار گذاشتین درست نیست، برای اینکه سردار معظم خراسانی که همون تیمورتاش باشه ماجرای عجیبی داره. چرا کشته شد و چه بلایی به سرش آمد جزو معماهای تاریخه. ولی فروغی که رئیس الوزراء موند سالها و بعد بر اثر ماجرای مسجد گوهرشاد که پدر دامادش رو اعدام کردن استعفا داد. با کمال احترام باش رفتار میشد و روزی که انگلیس‌ها و روس‌ها به ایران حمله کردن رضا شاه به فکر فروغی افتاد و 9 شب فروغی از خونش تقریبا میشه گفت بیرون کشیدن، آوردن به سعدآباد و بعد از 2 ساعت آمد فروغی به محمد رضا پهلوی که نه شاه بود نه ولیعهد بود هنوز، گفتش که در وضع فعلی دیگه مجبور شدم به کار برگردم و رفت خونش. فرداش یا پس فرداش رضا شاه میره خونه فروغی. فردای پس فردا 20 روز بعدش 23 شهریور میره به خونه فروغی و در میزنه با لباس نظامی متعارف خودش، میره تو، میره پهلوی فروغی و اونجا فروغی میگه باید استعفا بدی، اگر میخوای پسرت پادشاه بشه و ایران تجزیه نشه باید استعفا بدی. و میاد فردای یا پس فردای اون روز به کاخ مرمر استعفایش رضا شاه به خط فروغی نوشته میشه، رضا شاه امضا میکنه. قبلا اساسی خودش و خانواده‌اش فرستاده بود به اصفهان و میاد بیرون و روبوسی میکنه با پسرش و میگه که محمد رضا شاه که دیگه هنوز شاه نبود ولیعهدم نبود، محمد رضا پهلوی میگه که شما برین اینجا انقلاب میشه و کی جلوش میخواد بگیره. رضا شاه میخنده، اینو دیگه همه نوشتن در خاطراتشون. میگه دعوای اینا بر سر لحاف ملا نصرالدینه و اون من که رفتم همه چی آرام میشه. و راهی اصفهان میشه. در ورامین 2 نفر در خود کاخ مرمر یدالله خان اسلحه دارباشی معروف میاد جلو، میگه اجازه بدین که اون رئیس محافظین رضا شاه بود، میگه اجازه بدین من با شما بیام. میگه نه اینجا بمون و مواظب پسر من باش. 4 سال مواظبت هم میکنه از پسرش تا ماجرای آذربایجان که یدالله خان یکی از سران مقاومت در مقابل حکومت پیشوری بود. در ورامین 2 تن از افسران ارشد ارتش اون موقع، یکی سرلشکر مرتضی خان یزدان پناه، یکی سرتیپ که تازه سرلشکر شده بود به فرمان فروغی نخست وزیر زاهدی، میان جلو و میگن که اجازه بدین که ما با شما بیاییم. میگه نه شما هم برگردین سر کارتون در تهران. فروغی زاهدی رو به ریاست ژاندارمری کل کشور امنیه میگفتن اون موقع بهش منصوب کرده بود و مواظب پسر من باش. و میره به اصفهان و از اصفهان به کرمان و از کرمان به یزد و از یزد به کرمان و از کرمان به بندر عباس. بقیه ماجرا رو همه میدونن. به این ترتیب سلطنتش پایان پیدا میکنه.
یکی از جاهایی که یکی از نقطه‌های مهم حکومتش اون دیل نفتیه که میبنده، کانسشن نفتیه که میده به انگلیس‌ها 1933 تا 35. وقتی که اینو مقایسه میکنیم با کانسشن دارسی که 1901 داده میشه، به نظر میاد ما قرارداد خوبی نبستیم. خب شرایطش هم سخت بود، پول احتیاجش، باید ایران رو جمع آوری میکرد، احتیاجش که اون اهدافش جلو بره، حمایت. چی فکر میکنین راجع به اون قراردادی که بست با انگلیس‌ها؟ قرارداد خوبی نبود، ولی قرارداد بهتری بود، خیلی بهتری بود از قرارداد دارسی، به خصوص که دو چیز مهم در این قرارداد رضا شاه تونسته بود از انگلیس‌ها بگیره. یکی این که حیطه بهره برداری نفت رو تقریبا نصف کرده بود، گرفته بود 261,000 کیلومتر مربع کسر کرده بود، و دیگر این که توزیع نفت رو در داخل ایران از شرکت نفت ایران و انگلیس گرفته بود و البته یک نماینده هم معین کردن برای نظارت بر حساب‌های شرکت نفت ایران و انگلیس که رفت به لندن، ولی عملاً انگلیس‌ها بهش اجازه ندادن که مثل امضای آخر سال ازش می‌گرفتن. قرارداد بهتری بود، ولی قرارداد خیلی بهتری میتونست باشه. نمیدونم این داور نوشته یا تقی‌زاده، رضا شاه از انگلیس‌ها میترسید در حقیقت و نمیخواست با اینا رو در رو بشه و به هر حال بعداً هم خودش چندین بار در جاهای مختلف گفته که من نوشتم ما اشتباه کردیم دیگه. کاری رو که رضا شاه نتونست بکنه مصدق کرد و بعد از مصدق محمد رضا شاه که یکی از علل برکناری محمد رضا شاه هم همین قرارداد نفت بود. چرا؟ خب میدونیم جنگ جهانی دوم بود، احتیاجشان آمریکایی‌ها و انگلیس‌ها و روس‌ها احتیاجشان از ایران استفاده کنن برای خطوط ترانسپورتیشنشون، ولی قبل از اون چی شدش که آمریکایی‌ها و انگلیس‌ها تصمیم گرفتن از ایران بیرونش کنن؟ این حقیقت داره، یعنی خب میدونیم آلمان‌ها فعالیت داشتن در ایران، ولی این واقعیت داره که میگن داشت پشتشو کرده بود به انگلیس و آمریکا و داشت میرفت تو اوربیت تو طرف آلمانا. امریکا رو بذاریم کنار، برای اینکه امریکایی‌ها در اون موقع در ایران نفوذی نداشتن. انگلیس‌ها والا هیچ دلیل رسمی و تاریخ پسندی وجود نداره. استنباط شخصیمو من به شما میگم، رضا شاه طرفدار آلمان‌ها بود، خیال میکرد که آلمان‌ها فاتح میشن. آلمان‌ها داشتن فاتح هم میشدن. وقتی که فرانسه که بزرگترین نیروی زمینی دنیای اون موقع رو داشت از آلمان شکست خورد، رضا شاه متوجه شد که ممکنه آلمان‌ها فاتح بشن، نه فاتح نشن، ولی آلمان‌ها کجا بودن؟ در نزدیک بادکوبه. این بود که این دست اون دست میکرد. شاید، ولی اینا دیگه همش فرضیاته، چون تا امروز سند قاطعی در این مورد نداریم. نمیگم نیست، نداریم. شاید اصلا این بود که رضا شاه ولو به قیمت استعفای خودش یه قراردادی مشابه قرارداد سوئدیا با آلمان‌ها میبست با انگلیس‌ها و روس‌ها که اینا اجازه استفاده از خط آهن ایران و جاده‌های ایران رو داشته باشن، ولی اشغال نکنن ایران رو. یا به امید اینکه ارتش ایران قدرت مقاومت خواهد داشت، یه ارتش خیلی کوچکی بود ارتش ایران، یا به امید اینکه آلمان‌ها زودتر از بادکوبه رد بشن بیان نزدیک ایران و باش که با اونا کنار بیاد، زیر بار این راه حل نرفت و اگر رفته بود شاید ایران اشغال نمیشد. ولی تمام اینا دیگه استنباط‌ها و فرضیات شخصی است. یکی از اتفاقایی که به نظر من راجبش کم صحبت میشه، ولی اون تصمیمی که نفت ایران رو از استرلینگ پاوند انگلیس
تبدیل بکنه که شروع کرد، یعنی پولی که میگرفتیم در انگلیس میگرفتیم برای نفت و استرلینگ پوند 1939 بود یا 40 بود قطع کرد. یعنی از اون موقع پول میرفت به کانادا از طرفهای دیگه. برای من جالبه، برای اینکه من ترانسکریپت رادیوی صدای ایران از انگلیس و آلمانا و میدیدم قبل از 1939 آلمانا خیلی بد راجع به رضا شاه میگفتن و انگلیس‌ها خیلی خوب میگفتن. بعد از 39 که این اتفاق افتاد، رادیو صدای ایران آلمان شروع کرد طرفداری از رضا شاه و انگلیس‌ها باهاش یه طوری بد شدن. شما فکر میکنین این تصمیم دلیلی بود اینجا که برای تغییر حمایت ازش؟ با کمال تأسف نمیدونم و چیزی که نمیدونم بهتون نمیتونم جواب بدم. خب بریم به وقتی که رضا شاه از ایران بیرون شد. شما اون لحظه‌ای که دوباره اینم یه چیز فقط عقیده شما هست میخوام بدونم، برای که خب میخوام شخصیت این افراد رو درک بهتری بکنیم و خب کودکی رضا شاه، طرزی که مرد سختی بوده، زندگی سختی بوده و همونطور خواست همون چیزی که نداشت به پسرش بده. بیریم به پسرش شروع کنیم. شما فکر میکنید اون لحظه‌ای که پدرش رو از ایران بیرون کردن، خودش رو آوردن سر کار، یه طوری بهش نشون دادن ببین این پدرت رو اینطوری کردم، تو هم بهتره با ما، فکر میکنید اون لحظه روی بقیه عمر شاه چه اثری گذاشت؟ محمد رضا شاه رو فروغی آورد. انگلیس‌ها میخواستن پسر مملکت میرزا رو بیارن. استالین این دیگه مدرکش در یکی از کتاب‌ها هست، این در یکی از اسناد دیپلماتیک هست، گفته بود نگه داریم فعلا پسرش رو، هر وقتی مطابق میلمون نبود بیرونش میکنیم. این کلمه رو عیناً به کار بود، چنان که در مورد رومانی کردن. ولی محمد رضا شاه رو فروغی آورد. محمد رضا شاه رو فروغی محرمانه برد مجلس. سپهبد امیر احمدی در مجلس رو محاصره کرده بود و حاج محتشم سلطنه هم وکلا رو نگه داشت توی مجلس که یک مرتبه میبینن که شاه جوان که هنوز شاه نبود چند دقیقه بعد شاه شد وارد میشه و خلاص قسم میخوره و دست میزنن براش و عکسش هست. فروغی اون رو پادشاه کرد و بنابراین در این که محمد رضا شاه از انگلیس ها بیم داشت هیچ تردیدی نیست. خیلی از چیزها رو وقتی من خودم هم در گاهی صحبت‌های خصوصی گفت اینم تحریک انگلیس هاست، در حالی که واقعا انگلیس ها در ایران خیلی تحریک نداشتن بکنن، شاید هم میکردن، من نمیدونستم. به هر حال محمد رضا شاه رو در این که انقلاب انداخت هیچ حرفی نیست و در این که انقلاب پشت سرش امریکایی ها به خصوص و انگلیس و فرانسه هم بودن و امریکایی ها 150 میلیون دلار هم مدرک رسمیش هست خرج کردن برای روی کار آوردن روح الله خمینی، در اون هم تردیدی نیست. ولی متاسفانه محمد رضا شاه به امریکایی ها اعتماد داشت در حالی که به انگلیس ها اعتماد نداشت. به امریکایی ها اعتماد داشت و در این اعتماد اشتباه کرد. من خوب یادم، اینم در یکی از کتابام نوشتم، در سفر چکسلواکی اوایل شروعی ایران بود، همراه ایشون بودم و ازشون وقت ملاقات خواست بودم، جواب دادن که در هواپیما تو رو میبینیم. وقتی سوار هواپیما شدیم به هواپیما پرواز کرد، اعلیحضرت همیشه خودش پشت فرمان می‌نشست، خیلی هم خوب پرواز می‌کرد و خوب می‌نشوند طیاره رو. وقتی آمدن از کابین خلبانی بیرون به من گفتن خب بریم اتاق مجاور. رفتیم به اتاق مجاور، نزدیک ظهرم بود. پیش خدمتشون خواستن، فرمودن ویسکی بیار. ویسکی آوردن، خودش لب نمی‌زد، البته ویسکی رو برد به لبش برای اینکه من اجازه داشته باشم بخورم. منم لبی زدم، بد نبود. بعد گفتن خب حرف شما چیه؟ چی میگین؟ من مفصل دیگه هوا بودیم و موقعیت مناسب بود. یک بار دیگر برای اینکه قبلا هم صحبت شده بود، گرفتاری‌هایی که داخل مملکت وجود داشت
برای اعلیحضرت گفتن. همه رو خیلی با دقت گوش دادن و گفتن اینا رو که خب ما با بدتر از اینها مواجه شدیم و موفق شدیم، ولی امریکایی‌ها پشت سرمون هستن و تا موقعی که امریکایی‌ها ما رها نکنن کاری با ما نمیتونن بکنن. متاسفانه امریکایی‌ها دژا امریکایی‌ها اون موقع دیگه ایشون رها کرده بودن، برای اینکه باز هم طبق سندی که هست در 1974 برای اولین بار در شورای امنیت ملی امریکا کیسینجر که اون موقع رئیس شورای امنیت ملی بود، نه اینکه بگی باید شاه رو عوض کرد، ولی بحث میکنه، میگه اگر شاه بخواد به این روش خودش که استقلال ملی و قدرت طلبی و دوری از امریکا، نه دوری از، در حقیقت یک سیاست شبیه سیاست ژنرال دوگل بود، ادامه بده، امریکایی‌ها ناراحت میشدن. اگر بخواد ادامه بده باید فکری هم برای جانشینی اون کرد. کیسینجر 74 و شاید شروع تحریکات بر ضد شاه از هم 1974 شروع باشه. البته اشتباهات داخلی متاسفانه زیاد بود، نارضایتی مردم روزافزون بود و همیشه کسانی که میخوان حکومتی رو بندازن از روی نارضایتی‌های داخلی و از افراد داخلی استفاده میکنن. راجب اون حرکتی که قوام کرد و رفت روسیه و رفت با استالین صحبت کرد در موقعی که اونا آذربایجان و کردستان رو گرفته بودن، این رو تو تاریخمون کم راجبش صحبت بکنیم، ولی این خیلی پوینت مهمیه در تاریخمون که باید درک بکنیم، برای اینکه همونطوری که تو 1950 نزدیک 50 بود، یعنی نیم قرن ایران در خطر تجزیه بود و حتی در اون موقع هم نزدیک بود تجزیه بشه. چی شد؟ بعضیا میگن قوام بود، بعضیا میگن مصدق بود، بعضیا میگن این دیلی که تو مجلس کردن که یه لایحه تصویب کردن که ایران نمیتونه وارد مذاکره بشه راجع به نفت بدون اینکه همه قدرت‌های خارجی برن بیرون. یه توضیحی راجع به این به ما بدین از فکر خودتون، از دیدگاه خودتون. به نظر من ناجی ایران در اون موقع قوام السلطنه بود بدون هیچ تردید، با کمک دو نفر در نهایت، در مرحله نهایی شاه که با قوام خوب نبود ولی در اون دوران، در اون چند ماه صمیمانه از قوام پشتیبانی کرد، اینم تاریخ میگه، و سپهبد رزمارا که ارتش ناچیز ایران رو خیلی خوب مانور کرد، هرچی میتونست جمع کرده بود که اگر جنگی بشه بتونه با نیروی پیشوری روبرو بشه. قوام که رفت به مسکو سر استالین رو کلاه گذاشت و این چیزی نیست که من بگم، چندین مورخ معروف خارجی نوشتن سر استالین رو کلاه گذاشت که شما نفت ایرانی میخواین بهتون میدم و در مقابل قشون خودتون از ایران ببریم بیرون. ترومن در این موقع کمک کرد و به استالین یه پیامی فرستاد که شما در کار ایران دخالت نکنید، بذارید ایرانی‌ها هر غلطی میخوان تقریبا با همین عبارت با هم دیگه بکنن. مرحوم علا برای چند نفر تعریف کرده بود و اون چند نفر به من گفتن بعداً که به دستور دولت میره به دیدار ترومن برای اینکه کمک آمریکا رو به ایران جلب کنه. ترومن به علا تا بعد از تعارفات معمولی میگه که نمیدونم تا کاخ سفید رفتین یا نه، یک کره اون موقع بود، در شاید هنوزم باشه، عکس نقشه ایران روی کاخ سفید به الان نشون میده، میگه ایران اینجاست، روسیه اینجاست، منم میدونم چیکار باید بکنم، وقت من نگیرید. و پیام معروفش رو میفرسته به استالین که در کار ایران دخالت نکنید. در اون موقع امریکا 2 تا بمب اتمی در ژاپن به کار برده بود، یه بمب اتمی هم بیشتر نداشت دیگه. روس ها نمیدونستن، اینا هم جزو مدارک تاریخیه و استالین قشون خودش از ایران یواش یواش میکشه بیرون. هر شهری که تخلیه میشد یک پیروزی بود برای قوام
و تا موقعی که قشون روسیه از ایران رفت بیرون، یعنی قوام دستش باز شد. قانون ندادن امتیاز را هم مصدق در این فاصله از مجلس گذرانده بود و این خدمت بزرگ مصدق بود به ایران. ارتش ایران وارد مسئله میشه، به فرماندهی رزمارا شاهسوارها، افراد یدالله خان اسلحه دار باشی، افراد ذوالفقاری هم به صورت چریکی کمک میکنن و با وجود اسلحه زیادی که روسا داده بودن به قوای پیشوری و با وجود اخطارهایی که شده بود به پیشوری که این آقای غلام یحیایی که از اون بر آمده و بهش مقام سرلشکری جنرالی دادین اصلا هیچی نمیفهمه، نظامی نیست، چون دستور روسا بود مجبور شد گوش کنه یا خودش میخواست گوش کرد. به هر حال خیلی زود مردم آذربایجان هم شورش کردن و پیشوری و بساطش در آذربایجان برچیده شد. کسی که در این کار خیلی مؤثر بود شریعت مداری بود که اون موقع نفر اول روحانیت بود در تبریز که بعد شد آیت الله عظمی، همه میشناسند. و ایران به این ترتیب اول شاه رفت به زنجان، در زنجان مستقر شد، گفت از این به بعد فرماندهی عملیات رو خودم به دست میگیرم، که البته جنبه تبلیغاتی بسیار خوبی داشت. یک موقعی هم به اتفاق رزمارا سوار یه هواپیمای کوچیک 2 نفری شدن و روی خطوط ایرونیا پرواز کردن. ایرونیا شاه رو و رزمارا رو با هم دیدن چه مقاومین به اصطلاح چریک‌های مقاوم چه سربازا و دست می‌زدن و دهورا می‌کشیدن علامت می‌دادن. خلاصه خیلی روحیه ایرونیا موافق شد. در این موقع سفیر شوروی در ایران تقاضای ملاقات میکنه از شاه، میگوین که شاه در زنجان تشریف دارن. تقاضای ملاقات میکنه از قوام السلطنه، میگوین که قوام السلطنه رفته به املاک خودش در لاهیجان و ژاندارمری هم نمیتونه باشون تماس بگیره برای اینکه تلفن و بی سیم نداره. 48 ساعت به این ترتیب میگذره و ساتچیکوف هرچی به این در اون در میزنه نتیجه نمیگیره تا اینکه تبریز سقوط میکنه و ایرونیا آذربایجان رو که یکی از مراکز تمدن ایران بود و هست و خواهد بود دوباره پس میگیرن و پیشوری فرار میکنه به طرف مرز. دکتر جان شاهلو که معاون رئیس جمهور بود در خاطراتش نوشته، نمیدونم خوندید یا نخوندید، در خاطراتش نوشته که وقتی ما رسیدیم به جلفا پیشوری به یه سرهنگی که اسمش آورده گفت که چرا من رها کردین، چرا قولهایی که من داده بودین عمل نکردین. اونم برمیگرده به پیشوری میگه که هر کی تو رو آورد حالا به تو، ترکیش نوشته بعد ترجمه شده به فارسی، هر کی تو رو آورد حالا به تو میگه برگرد برو گم شو. بعدم به همین ترتیب و بعدم پیشوری میره به روسیه و چند ماه بعد به عنوانی که در یک حادثه اتومبیل بوده به دستور استالین میکشنش. و تمام این ایرونیایی که همراه پیشوری بودن فرار میکنن، عده زیادیشون، بعضیاشون گرفتن و اعدام کردن، بعضیاشون هم نکردن، فرار میکنن میرن اون طرف مرز. به دستور استالین با اینها خیلی بدرفتاری میشه، اینا رو میفرستن یا به سیبری یا توی قزاقستان اینور و اونور. که یک کتاب خیلی خوبی بابک امیرخسروی که دبیر کل حزب توده شد بعداً نوشته، در پاییز چاپ شد چند سال پیش، راجع به سرنوشت این ایرونی‌ها. این کتاب خوندنی است، متاسفانه نخوندنش کسی. بخونید اگر فرصت کردید بعد این کاراتون تمام شد. برای اینکه بابک امیرخسروی یه پاسخی به این که من با شما موافقم. فکر می‌کنم یکی از زیباترین حرکاتی بود که هیچ دولت مردی تو ایران انجام داده بود، کاری که قوام کرد. بهش هم روس‌ها میگفتن سیلور فاکس. ولی من با یه از طرفای روس‌ها که صحبت می‌کنیم میگن استالین میدونست داره چیکار میکنه، برای که اون فکر کرد خب ما
داشتن راجع به نفت شمال ایران صحبت میکردن. ما اونجا زیاد امیدی نداریم، آینده‌ای نداریم، ولی میدونست وقتی که قوام برمیگرده، وقتی که اینا خارج میشن از کشور، تمرکز مجلس و مصدق و قوام میره رو انگلیسا و ملی کردن نفت و میدونست که این خب اینا هم یه پوانی از دست دادن، ولی پوانی که انگلیس از دست خواهد داد بزرگتر بیشتره. چی هم می‌خواستم فقط من با این نظریه موافق نیستم. اون موقع استالین یک حزب توده کاملا قوی در ایران داشت، یک شبکه خیلی قوی در ارتش ایران داشت که بعد از مدت کوتاهی کشف شد. 3 وزیر توده‌ای به قوام السلطنه تحمیل کرد و عین اون سناریویی رو که اون نمایشنامه‌ای رو که در چکسلواکی در 1948 انجام گرفت میتونست در ایران انجام بده که نشد، قوام نذاشت. و در 3 تیر بعدی که مصدق برای مدت چند روز برکنار شد از طرف مجلس و قوام نخست وزیر شد، در حقیقت روس‌ها انتقام خودشون از قوام گرفتن. این تز شخصی من قوام السلطنه رو یک شخصیت بزرگ از این لحاظ تاریخ ایران میدونم و همینطوری خودتونم گفتین قدرش رو باید بیشتر دانست. رزمارا، جنرال رزمارا، خب میدونیم کی اونو کشت، ولی چیزایی که من شنیده بودم هم مصدق دلش می‌خواست این از صحنه بره، هم کاشانی دلش می‌خواست این از صحنه بره، هم یه طورای شاه از این یه ترسی داشت. چی فکر می‌کنین راجع به کی دلش می‌خواست این از صحنه بره؟ در این که رزمارا مرد بزرگی بود، چند زبان خارجی میدونست، معتقد بود که باید ایران با روس‌ها نزدیک نشه ولی اختلافات خودش رو از بین ببره. مرد پرکاری بود، مرد درستکاری بود، هیچ حرفی نیست. در این که جاه طلب بود، هیچ حرفی نیست. در این که چه کسی باعث مرگ اون شد، چه کسی، اونی که میدونیم. خلیل طهماسبی بود و آیت الله کاشانی بود و بعدم مصدق یه قانون برد مجلس که خلاف اصول دموکراسی بود که اینو عفو کردن و بعدم گرفتن شد اعدامش کردن. چه کسانی از مرگ رزمارا خوشحال شدن؟ به قول معروف الله اعلم بالحقایق الامور. واقعا پاسخ دقیق نمی شود داد. یک چیز مسلمه، اینی که در بعضی از کتاب ها نوشتن که شاه و ثریا در کاخ مرمر من خوندم در چند کتاب منتظر این بودن که رزمارا رو بزنن، دروغه. برای اینکه در جاهای مختلف هست که وقتی که رزمارا رو کشتن، شاه و ثریا در آبعلی بودن و در آبعلی به شاه، حالا به چه وسیله‌ای، لابد از طریق ژاندارمری، خبر میدن که به رزمارا سوء قصد شده و بلافاصله تصمیم میگیره که برگرده به تهران. در این که در موقع سوء قصد به رزمارا اعلیحضرت در تهران نبود، که بعضیا نوشتن بود، تردید نیست. و علم هم تا جایی که من به یاد دارم رئیس دفتر رزمارا نبود، برای قبلش وزیر شده بود. اینو نمیتونم بهتون بگم و شاید هرگز روشن نشه. میگن اون گلوله‌ای که اول بهش میخوره نمیکشتش، توی آمبولانس یه گلوله دیگه تو قلبش میخوره. بعید میدونم و بعید میدونم، من نمیتونم بهتون بگم 100% حرفای یان ریشار هم کم و بیش اونم از یه زاویه خاصی میدونم، میشناسم، خودشو نمیشناسم ولی حرفاشو میشناسم. ولی این فقره رو درست نمیدونم، من درست نمیدونم، نمیگم نه، ولی من فکر میکنم دروغه. بریم آقای مصدق، چیزی که من میبینم و چیزی که ما دیدیم
این حرکت ایرانیا بود، حرکت مردم ایران بود. خب و یه چیزی که تو تاریخ ما از بین رفته این بود. دوباره آقای زاهدی اینو برای من تو کاشانی بهبهانی چرا راجع به این صحبتی نمیشه؟ چرا تو تاریخ ما از بین رفته که شاه و رضا شاه به کمک روحانیان و اسلامیان به قدرت رسیدن؟ والا در این که امریکایی‌ها و انگلیس‌ها میخواستن مصدق رو بندازن هیچ تردیدی نیست. این نمیدونم شما خوندید اون کتاب من راجع به مصدق یا نه. و در این که در 25 مرداد کودتا که نمیشه گفت اون حرکت بچگانه سرهنگ نصیری فرمانده گارد به نتیجه نرسید و اون چیزی که اسم کودتا بعداً بهش گذاشتن شکست خورد، در این هم به نتیجه هیچ تردیدی نیست. شما هرگز شنیدید که در ساعت 11 شب 2 کامیون سرباز، یک زره پوش، نمیدونم شما زره پوش‌های سابق ایران دیده بودید یا نه؟ عکساشون دیدید. یه زره پوش و 2 کامیون سرباز با سرهنگ نصیری بروند به در خونه نخست وزیر. زاهدی به اینا دستور داده بود قبل از ساعت 10 بریم که جلسه هیئت دولت 10 تمام میشه و به وزرا هم بگید که آمدین برای ابلاغ فرمان ملوکانه. ولی ایشون تا 10 نمیرسه، 11 میره. در میزنه، اینا دیگه قابل تردید نیست. در میزنه که من آمدم نامه‌ای دارم، نمیگه چی نامه. برای جناب آقای نخست وزیر از طرف اعلیحضرت خمینی. سرهنگ ممتاز میگه بسیار خوب شد، اینا هم کلاس هم بودن با هم. سرهنگ ممتاز میگه بسیار خوب، تشریف بیارین تو، برین توی دفتر بشینین. دفتر من دستور میده براش چایی بیارن و خودش میره به اندرون بعدی مصدق السلطنه که این نامه اعلیحضرت رو بهشون بده. در میزنه و شام مصدق هم خواب بود، بیدار میشه میگه نامه از اعلیحضرت آمده. مصدق نامه اعلیحضرت رو که فرمان عزلش بود و پیدا نیست کجاست. اینم یکی از اسراری است که بنده هر چه سعی کردم نتونستم پیش برسم. به مصدق میده، بعد هم اون رسیدی که عکسش همه جا چاپ شده در ساعت 11 روز فلان دستخط مبارک ملوکان زیارت شد، میده به سرهنگ ممتاز. بعد به ممتاز وقتی میرسه دم در یکی نصیری رو توقیف کنید بفرستید برای ریاحی رئیس ستاد ارتش بوده و 2 کامیون سرباز رو خلع سلاح کنید بفرستید به واحدهاشون. اینو نمیشه گفت کودتا بوده، یا اگرم کودتا بوده دلیل بر خیلی برای من مشکلی که یک کسی که در شرایط بسیار بسیار بدی کشته شد، یعنی نصیری، مطلبی بگم، یک کسی که نصیری میشناخت میدونه که از اون آدم بعید نبود، از بس ماشاءالله باهوش و فهمیده بود. به هر حال کودتا در اونجا شکست میخوره. اگر کودتایی بود شکست میخوره. تلگراف های ژنرال بدر اسمیت و وزارت خارجه امریکا هم موجوده که میگن نقشه ما به هم خورد الان به هر قیمتی، ولی هرچه ارزانتر، کلمه ارزانتر نیست ولی به قیمت کمتر، با مصدق باید کنار آمد. و اینا میرن به جاج رود روز فردای 25 مرداد، در اونجا پیکنیک میکنن کیم روزولت و دیگران و به این ترتیب مرحله در اینایی که میگن طرح آژاکس وجود نداشته، اشرف به ایران نرفته، اینا همه دروغه. طرح آژاکس وجود داشت، اشرف را مأمور کردن که بره با شاه صحبت کنه، اشرف هم به ایران رفت، توقیفش کردن، بعد پسش فرستادن، اشرف اصلا والا حضرت اشرفه. و در اون 3 روز وضع واقعا از دید من و از روی مدارکی که من بررسی کردم نامعلوم بود و این
بلش کنید. نه تلفن من قطع میکنم. تلفن من روزی یک بار یا دو بار، چون هیچ کس نمرش نمیدونه حتی زدم. نه خانم من اگر باشه به عدی تلفن میکنه. در اون 3 روز وضع نامعلوم بود. در این که مصدق میخواست یه جوری شاه برگردونه حرفی نیست. به یکی 2 نفر گفته که اونا در یادداشتاشون نوشتن. در این که خودش هم نمیدونست چیکار میخواد بکنه هیچ حرفی نیست. در این که یه حرکتی برای بازگشت شاه به ایران شد که به قول دکتر عالمی که وزیر کار مصدق بود، حرکت عمومی، ولی ننوشته رستاخیز، حرکت عمومی شد برای بازگشت شاه، بازم تردیدی نیست. آیا یک رستاخیز ملی بود به اون معنایی که این کلمه داره؟ فکر نمی کنم. ولی به هر حال مصدق هم شدیداً ترسیده بود از توده‌ها. حزب توده ازش اسلحه خواست، بهشون نداد. باید گفت نمیگن معمولاً. و در شب 27 به 28 مرداد در میدان سپه یک عده‌ای تظاهر کردن به نفع حزب توده. پاسبون‌ها و مردم به اینا حمله کردن و مردم دست زدن برای کسانی که جلوی بر ضد طرفدارای حزب توده تظاهرات می‌کردن. باز هم تردیدی نیست که وزارت خارجه چندین مأمور در نقاط مختلف شهر گذاشت. مدرکش هست، اینو بنده از روی اطلاع شخصی نمیگم، مدارکش هست. وزارت خارجه در چند نقطه شهر اون موقع تلفن دستی نبود. افرادی رو گماشته بود که خبر بدن که چی شده. وزیر خارجه کی بود؟ مرحوم دکتر فاطمی. ساعت 10 صبح رؤسای بازار تهران تلفن میکنن به آیت الله عظما بروجردی. آیت الله عظما بروجردی که چیکار کنیم؟ میگوید به اینها که بازار رو ببندید و میتونید تظاهر کنید. 10,000 نفری که از بازار راه افتادن آمدن و حرکت عمده طرفداران بازگشت اعلیحضرت بودن. این 10,000 نفری بودن که از بهار 10,000 تا 9,000 تا میگن 10,000 طرفداران بازاریای طرفدار شاه بودن و اونهایی که به دستور آیت الله بروجردی یا لااقل نه به دستور، به رعایت آیت الله به رعایت رضایت آیت الله بروجردی وارد شهر شده بودن. بنابراین مصدق هم میترسید از اینکه، و اینجا این علامت وطن پرستیشه، میترسید از اینکه توده‌ها کودتا بکنن یا یه نوعی کودتا بکنن و حکومت رو به دست بگیرن. به نظر من تا جایی که من تحقیق کردم و بی‌طرفانه تحقیق کردم، واقعیت امر اینه، در اینکه مصدق مرد بزرگی بود در تاریخ ایران، هیچ تردیدی نیست، کما اینکه قوام السلطنه مرد بزرگی بود. در اینکه اگر قوام السلطنه اون موقعی که مجلس بهش رأی داد سر کار آمده بود و 30 تیر پیش نمی آمد، امکان اینکه جور دیگری این موضوع خاتمه پیدا بکنه وجود داشت، در اون هم تردیدی نیست. در اینکه رفتاری که با مصدق بعد از عزلش شد شایسته نبود، در اون هم تردیدی نیست. میبایستی ازش خواهش کنن بره به احمدآباد، همین کاری که کردن برخلاف قانون. محاکمش غلط بود. اسناد سفارت امریکا نمیدونم خوندید یا نخوندید، سفیر امریکا میره پهلوی سرلشکر زاهدی میگه که اوضاع این محاکمه داره بر ضد شاه و به نفع مصدق میچرخه. سرلشکر سپهبد زاهدی که رئیس الوزراء بود میگه من هیچ نوع اختیاری
در کار مصدق دیگه ندارم. اعلیحضرت هستم که و اعلیحضرت ارتش هست که تصمیم میگیره. اعلیحضرت و ارتش هم تصمیم میگیرن که مصدق محاکمه کنن. محاکمه به نفع مصدق میچرخه، هیچ تردیدی در این مطلب هم نیست. و چند روز مونده به آخر کار، یوسف مشار اعظم، رجل زمان قاجار و پهلوی اول و پهلوی دوم که خیلی هم با شاه حسن رابطه داشت، میره پهلوی اعلیحضرت، میگه اجازه بدین که به یک بهانه‌ای مصدق محاکمه‌اش رو متوقف کنیم، بشه بفرستیم بره، عضو جبهه ملی هم بود، بفرستیم بره احمدآباد و این هیاهو تمام بشه. شاه میگوید که من حرفی ندارم، راه قانونیشو پیدا کنید با سرهنگ بزرگمهر وکیل مصدق صحبت کنید. تا صحبت کنن با سرهنگ بزرگمهر و تا راه قانونیشو پیدا کنن که این بود که بگن مصدق بیماره و به علت بیماری محاکمه متوقف میشه، مجبور میشن که مصدق رو به 3 سال حبس که معنی نداشت محکوم کنن و در مدتی هم در زندان بود خیلی باش رفتار محترمانه ایم داشتن. بعدم فرستادنش به احمدآباد که اونجا هم قوم و خویشاش و خانمش گاهی میرفتن به دیدارش. خانمش هر هفته هر جمعه میرفت و خونش هم هست، قبرش هم در همون احمدآباد. و نکته‌ای که منو خیلی زجر داد در این ماجرا این بود که وقتی خانم مصدق، خانم شاهزاده خانم ضیاءالسلطنه، من که دختر شاه بود، شاهزاده خانم ضیاءالسلطنه فوت میکنه، مصدق تقاضا میکنه که بره در خاک سپاریش شرکت کنه و سازمان امنیت وقت کی بود رئیسش نمیدونم، احتمالاً تیمور بختیار، نمیدونم ولی احتمالاً مخالفت میکنن و خلاصه نمیذارن و این به نظر من کار بسیار نازیبایی بود. اما موقعی که مصدق خیلی مریض بود، پسرش از طریق پروفسور عدل از شاه تقاضا میکنه که بفرستنش به فرانسه که در فرانسه مداواش کنن. شاه فوری اجازه میده، میگه لازم باشه کمک هم خواهیم کرد و مصدق قبول نمیکنه ببرنش خارج، میگه من میخوام در ایران بمیرم. اینا همه مدارکش است. میخوام روی این پوینتی خود ادامه بدم، نه به چشم ایرانی ها ولی از ما تو آمریکا تاریخ ما رو عوض کردن. یعنی وقتی راجع مصدق حرف میزنن و 53 یه کلماتی استفاده میکنن که به نظر من حقیقت نداره. همیشه میگن انقلاب 53 یک کودتا بود از طرف CIA و MI6 که تنها پرایم مینیستر دموکراتیکلی الکتد که یعنی انتخاب شده دموکراتیکلی رو ما برکنار گذاشتیم، در صورتی که آقای مصدق مثل همه پرایم مینیسترهای قبلش از طرف شاه انتخاب میشد، تصمیم میشد، شاه اوکیش میکرد و شاه هم میتونست برکنارش کنه. اینو با حامیان خودش هم که صحبت میکنم، با اینکه خیلی آدمای پرمنطقی هستن، طرفدار قانون هستن، این آخر یه طوری نمیتونه منطقشون از دست میدن. من به همه‌شون میگم خب مصدق طبق قانون کار کرد، همه کارش قانون بود، پس چرا اون آخرش وقتی شاه مرخصش میکنه نمیره کنار؟ اون آخرش اون طرفدار کانستیتوشن مجلس رو ساکت میکنه، قضاییه رو ساکت میکنه، یه طوری خودش دیکتاتور میشه اون آخر. این واقعیت حرکاتش با داستانی که ازش میگن فرق میکنه. چرا؟ محبوبیتشه، ولی خب خیلی ها محبوب بودن ولی اینطوری ازش بت نمیسازن. چرا از ایشون یه بتی ساختن که اصلا با واقعیت موضوع و اسپشیلی قانونی که اونجا داشت نمیخوره؟ در زمان وجود مجلس شاه نمیتوانست مصدق رو معزول کنه. مصدق اعضای اکثریت مجلس رو ازشون استعفا گرفته بود و مجلس رو تعطیل کرده بود. بنابراین مجلس دیگه وجود قانونی نداشت
در اون 10-15 روز یا 20 روز آخر، نمیدونم چه تاریخی، شاه قانوناً و طبق سنن زمان مشروطیت، از جمله سنن که خود مصدق هم وزیر قوام السلطنه، اولین کابینه قوام السلطنه در زمان احمد شاه شد که میرزا سید ضیاءالدین را عزل کرد چون مجلس نبود و قوام السلطنه را نخست وزیر کرد و نخست وزیر قوام السلطنه دکتر مصدق رو وزیر امور خارجه اگر اشتباه نکنم یا وزیر مالیه کرد. در این که در اون برهه از زمان به علت نبودن مجلس شاه میتونست مصدق را عزل کنه، به نظر من هیچ حقوقدانی نمیتونه تردید بکنه. اگر مجلس بود شاه نمیتوانست، و چون مجلس نبود سنا را هم مصدق منحل کرده بود، بنابراین شاه این حق رو داشت. ولی در اینکه مصدق هم یک خدمتگزار بزرگ ایران بود، در اینکه مصدق هم کسی بود که جرأت کرد نفت رو ملی کنه، در اینکه مصدق هم کسی بود که اون قانون ممنوعیت اعطای امتیازات نفتی رو با زحمت بسیار از مجلس گذروند که امتیاز بزرگی برای قوام بود، در اون هم نمیشه تردید کرد. بنابراین آمریکایی‌ها هم بالاخره میخوان یه چیزی بگن، میگن دیگه. امریکایی‌ها چقدر طرفداری از هاشم طاسی کردن که دوست خیلی نزدیک این خانم وزیر خارجه سابق آمریکا که اسمش مادلن اولبرایت بود و حالا هم به عنوان جنایتکار جنگ در لاهه دارن محاکمش میکنن. اشتباهات تاریخی خیلی زیاده. من از خود مادلن اولبرایت اینو پرسیدم. این فیلم ما رو تو اسپن اینستیتوت نشون دادن و من اونجا آقای ارهم روحان الوندی و سوزان مالونی از چپگرای آمریکا هستن، 2 روز داشتن نطق میدن راجع به همین 53 صحبت میکردن. من خسته شدم، گذاشتم رفتم. به من گفتن چرا میری؟ گفتم اگه شما دارین تکرار میکنین این حرفای خانم مادلن اولبرایت که تاریخ ما رو پیچونده، ما خود ایرانی‌ها گیج شدیم سر این موضوع به خاطر اینکه شما اینقدر اصرار دارین که مسئولیت 53 رو خیلی میخوان قبول کنین و اصلا هیچ مسئولیتی به خاطر 78 نمیخوان قبول بکنین. من نمیدونم دلیلتون چیه. خود خانم اولبرایت آمد و گفت ما اون موقع بودش که خاتمی بود و اینا میخواستن یه طوری باشون نزدیک بشن، گفت ما از مردم ایران معذرت خواهی کردیم. ولی برای من این دلیلی که اینا اینقدر پافشاری میکنن که ما ریسپانسیبلیم، مسئولیت 53 مال ماست، من درک نمیکنم که چقدر میخوان اینو قبول بکنن. هنوزم ادامه داره. خب یه خود از 4 گذشته، میخوام راجع به آخرین ساعتمون راجع به دوران شاه صحبت کنیم. شما راجع به شاه گفتیم و ترسی که پدرش داشت از انگلیس‌ها و نگرانی که خودش از انگلیس‌ها داشت، اطمینان نداشت بهشون. ولی من تو آمریکا نگرانی رو به کار نبریم، بدگمانی. من تو آمریکا با دولت مردایی که صحبت میکنم و چند تا اسرائیلی‌ها که صحبت کردم، اسرائیلی‌ها خیلی پشت شاه بودن، از اول پشتش بودن جز اواخر. خب دلیلش هم من از چند تا افراد اسرائیلی پرسیدم، اونا میگن در جنگ یام کیپور که اتفاق افتاد، شاه اجازه داد به روسیه که سلاح از مرز ایران از خط هوایی ما برسونه به مصر. خب میدونم این حق هر پادشاهیه که، ولی این کار منطقی بود وقتی که یه دولتی ساواکو برای شما درست کرده، این همه نفوذ داره در کشور. راجع به این حرکت شما عقیده شما چیه؟ نمیگم طرفدار اسرائیل باید باشید، ولی وقتی که یکی از حامیای شما در داخل جنگ میشه، یه حامی که نفوذ زیادی هم در کشورتون و امنیتتون داره، منطق این حرکت رو من نمیبینم. اولا من بهتون بگم در چند سال آخر در گفتگوهای خصوصی یا در جلساتی که من بودم، زیاد نبودم، من کاری نبودم، رئیس دانشگاه بودم،
شنیدم از شاه که همیشه میگفت باید یک کاری کرد که عربا با روحیه‌ای که دارن این حالت افسردگی و عقده حقارتشون از دست بدن. دلش میخواست که عقده حقارت عربا رو از بین ببره که بعد بتونن با اسرائیل صلح کنن. یک. دو، در اون بره زمان قبل از جنگ معروف دو ملاقات بین شاه و سادات رخ داد. اولیش رسمی بود و همه جا گفتن و دومیش سادات محرمانه آمد به تهران و در پاویون سلطنتی فرودگاه مهرآباد این دو نفر با هم دیگه مذاکرات طولانی داشتن و بعد سادات سوار هواپیما شد و رفت. گویا بنده که اونجا نبودم نشنیدم در این که سرویس های اطلاعاتی همه کشورهای ذی نفع آمریکا و اسرائیل طبیعتاً دانستند که سادات در فرودگاه مهرآباد فرود آمده و 2 ساعت شاه رو دیده و قبلا هم شاه اطلاع داشته و که در اونجا منتظرش بوده که هیچ تردیدی نیست. من شنیدم که گله عمده اسرائیلی ها یا لااقل یکی از گله های عمده اسرائیلی ها و آمریکایی ها از شاه این بوده که در این ملاقات دوم سادات به شاه گفته که میخواد به طور ناگهانی به اسرائیل حمله کنه و شاه به اینا اطلاع نداده. این معقول به نظر میرسه و عبور هواپیماهای بقیه شد خودتونم گفتین که حق داشتن از یک جدیدی حق داشتن بگن که میبایستی اطلاع میداد به اسرائیل و به امریکا لااقل که میخوان به شما ناگهان حمله کنن. در این که هواپیماهای روسی از آسمان ایران گذشتن و اسلحه بردن به مصر تردیدی نیست. شاه و دولت کاسه کوزه رو به قول معروف سر بیچاره میر فندرسکی مرحوم شکستن، گفتن اون کفیل وزارت خارجه بود، اون اجازه داده از کار بیکارش کردن، بعد هم البته جبرانش کردن. وزیر کابینه شاپور بختیار هم شد و اسرائیل و ایران با هم دیگه هیچ نوع اختلاف کلی نباید داشته باشن، ندارن. کنتانسیو به قول فرانسوی‌ها، نمیدونم چی میشه ترجمهش کرد به فارسی، معذرت میخوام این کلمه خارجی به کار میبرم، بین دولت اسرائیل و دولت ایران وجود نداره، هنوز هم وجود نداره. ایرانی‌ها طرفدار این بودن، هنوز هم هستند و باید بود که عرب‌های فلسطین یک دولت مستقلی داشته باشن، این یک مملکت دو دولت که رأی سازمان ملل هم هست که کس رعایت نمی‌کنه مثل خیلی از رأی‌های دیگر سازمان ملل. ولی نمیدونم صحیح باشه بگیم که اسرائیلی ها در انقلاب ایران دخالت داشتن. در همون موقع ژنرال اسحاق رابین، همون کسی که واقعا مرد بزرگی بود که کشتنش، یک مقاله نوشت در یدیوت آهرانوت، بد تلفظ میکنم کلمه رو، که روش دولت اسرائیل نسبت به ایران غلطه، نباید بی‌طرف موند، باید از شاه حمایت کرد برای اینکه روی کار آمدن، این مقاله هست، روی کار آمدن اسلامی‌ها در ایران خبری مملکت ما خطرناک خواهد بود. حق با اسرائیل، با اسحاق رابین بود، در حالی که مرشد دایان که غالبا تهران هم می آمد، بنده خودم توی یه رستورانی در تهران دیده بودمش، مرشد دایان علت چشمش نمیشد ندید، معتقد بود که باید گذاشت که شاه رو روانه کنن. نمیدونم به سوال شما جواب دادم یا ندادم. یکی از
یکی از نکاتی که برای من جالبه نفته، داستان نفت در ایرانه. سعی کردیم راجع به اینم یه بخشی از داستان ما از 1901 تا 2023 الان سعی کردیم دنباله بکنیم که مردم ایران، نه دولت شاه یا دولت رضا شاه یا دولت خمینی، مردم ایران آگاهی نداشتند هیچ وقت از چقدر نفت صادر می‌کردیم، به کجا میرفت و چقدر پول می‌آمد. از 1901 تا 1915 که ما هیچ آگاهی نداشتیم. 1915 تا 1933 اونم آگاهی نداشتیم. وقتی که رضا شاه باشون اون دیل نفت رو کرد، درسته خود رضا شاه میدونست ولی هیچ رکوردی نمونده، دقیق نمیدونیم که چقدر نفت فروختیم، پولش کجا رفت. فقط بین 1941 تا 1953 ما شفافیت می‌بینیم در فروش نفتمون. اونم زیر سانکشن بودیم، اون موقع تحریم بودیم به خاطر ملی شدن نفت، زیاد نفت فروش نرفت. بین 1953 وقتی که شاه اومد تا 1978 حسابای بانک مرکزی تو چیس بود که پولا میرفت توی بانک حسابای شرکت نفت میرفت توی چیس، از اونجا بودجه‌مون میرفت تو بانک مرکزی که خود شاه و 2-3 نفر بیشتر از اون این حسابا رو نداشتن. بعد از انقلاب هم که دیدیم این رکوردها از بین رفتن. از 1978 که این جمهوری اسلامی هم آمده تا الان از گروگانگیری زیر تحریم بودن و هیچ رکوردی، هیچ شفافیتی نیست. یعنی مملکت ما، من دولت‌ها رو نمیگم، مردم عادی ما 123 سال، 122 ساله، از 1901 تا 1923 در 122 سال ما فقط 12 سال حساب نفتمون دستمون بود، بدون اینکه هیچ شما توضیح بدین راجع به هیچ دولتی. خود مردمان ما، مملکت ما که این همه داریم هارت و هورت میکنیم، زن زندگی، آزادی، استقلال، این چطور ما اصل مطلب رو از دست دادیم که ثروت کشورمون، خارجی‌ها راجع به ما اهمیتی نمیدن، راجع به نفتمون اهمیت میدن، دارن این ثروت رو میکشن بیرون از کشور. ما فقط 12 سال توی بیشتر از یه قرن آگاهی داریم. من جوابی نمیخوام از این، فقط عقیده شما رو میخوام بدونم که چطوری مردم ما اینقدر خاموش میتونن بمونن راجع به این. یه قدری من سوال شما رو یک کمی تصحیح میکنم. در سالهای آخر، این سالهایی که من اطلاع داشتم میخوندم، من در کار نفت به عنوان رئیس 2 تا دانشگاه و یا وزیر آبادانی مسکن، وقتی وزیر آبادانی مسکن بودم گاهی راجع به این موضوع در هیئت دولت صحبت میشد. وقتی که رئیس دانشگاه بودم طبیعتا اطلاع نداشتم، ولی آمار فروش نفت و صدور نفت همیشه انتشار پیدا می‌کرد. آمار بله، ولی آماری که پولایی که میامد تو شرکت، ولی هیچ نوع بازرسی نبود، هیچ مجلسی نبود که بیا اینا رو ببینه، هیچ نوعی نبودش که اینو سرتیفای بکنیم که این، یعنی مملکت ایران، مردم رو دارم میگم، ولی کاری نمی‌کرد راستش بخواید. اما حرف شما از یک جهت درست میگید، هنوز هم همینه. میدونم که در آخرین سال حکومت شاه درآمد ایران از نفت 34 میلیارد دلار بود، چه رقم بزرگی نیست، و در سالهای بعد حتی امسال گویا 100 میلیارد دلار بوده. این دلار با اون دلار خیلی فرق کرده بعد از 50 سال. من منظورم انتقاد از هیچ دولتی نبود، بلکه امروز انتقاد از مردممون باشه که چرا ما اصل مطلب از دست دادیم. دوران جمهوری اسلامی مردم دارن راجع همه چی گله میکنن، راجع به این گله نمیکنن. شما اصلا میبینین راجع به نفت کسی چیزی بگه؟ این برای من هم فقط عقیده شما رو میخواستم، واقعا انتقادی از هیچ دولتی نمیخواستم بکنم، بیشتر از مردم خودمون که چقدر خاموشیم راجع به این موضوع. اگر من به شما بگم باهاتون هم عقیده هستم چی میگین؟ مرسی. 1973 شاه وصیتشو، من سعی میکنم شما رو تا یه رو 20 دقیقه دیگه تا ساعت 5 بله، من سر اون دارم میرم جلو.
1973 شاه وصیت‌نامه‌شو به سکیوریتی کانسل ایران توضیح میده. شهبانو شما همونطور که فرمودین روی سر گروهی که ریجنسی کانسل، نیابت سلطنت، انگلیسیش به من ریجنسی کانسل ترجمه کردم، ولیعهد و سن پادشاهی رو از 21 میکنن 20 که 1908 میتونه اینو در مجلس مؤسسان 1304 کردن. این به شاه خودمون مربوط نمیشه. و طبق گفته‌هایی که ما با آقای صفویان و دکتر صفویان و تحقیقاتی که کردیم 74 به نظرم 74 75 ممکنه دقیقاً نمیدونه ولی دکتر سرطان میاد پیشش ایران 74 75. از اون مرحله به بعد من منطق حرکات شاه رو نمیتونم. همیشه آدم میتونه منطق کار یه نفر ببینه که روی این کار میکرد. ایشون رو نایب السلطنه میکنه. 2 سال بعدش 1975 راجب گفتم این داستانایی که خصوصیه براش ولی خب برای ما مهمه برای که تاریخمونه. داستان خانم طلا که این از اون داستان است که ابروی منم بالا میرفت ولی فالو می آن منطقش. شهبانو رو نایب السلطنه میکنه، بهشون این قدرت رو میده، حالا ریجنسی کانسل. 1 سال بعدش این تصمیم رو میخوان بگیرن. این برای من شگفت انگیزه که چه شکلی آدم آینده کشور رو میذاره دست یه نفر و از این طرف خوردش میکنه. من با 3 هفته قبل از اینکه بیام پیش آقای گنجی بودم. آقای گنجی رئیس اون گروهی بوده، پژوهشگرانی بود که با شهبانو میت میکردن، ملاقات میکردن، بهشون توصیه میدن. راجع به این ازش پرسیدم و خیلی با شفافیت به من گفت من پیششون رفته بودم، میرفتم پیششون همیشه برای من چایی می آوردن، خدمتکار با من صحبت میکردن، بفرمایید اینو صحبت. گفت رفتم پیش شهبانو اینطوری فقط بغض بود تو صورتش و با ما تو چشم من نگاه نمیکرد. من دارم توی طرز فکر میرم. برگشت به من گفت شهبانو که همه شهر میدونن آبروی من رفته. آقای گنجی بهشون مشاور خیلی خوبی گفت شما نایب السلطنه هستین، شما ولیعهد رو دارین، شما ملکه کشوری. خیلی دلگرمی میداد. ولی چطور میدونه یه فرد این کار رو با یه نفر بکنه، این قدرت رو بده بهش، بعد 1 سال بعدش این کار رو بکنه؟ میبینیم که بعد از اونم اتفاقایی که افتاد، حالا شما راجع به این خودتون شخصا نمیدونید ولی آقای زاهدی گفتن، آقای صفویان گفتن دعواهاش عوض شد. بعد از اون خودش مریض شد دیگه، تصمیم نمیتونست بگه، خود کنار رفت. گروه شهبانو آمدن خود تصمیم ها رو گرفتم. بعدش انقلاب شد. بعدش هم شهبانو که آمدن یه طورای علنی یعنی آقای فریدون جوادی رو می آوردن تو دربار، در صورتی که قبلش اینطوری نبود. این روابط خصوصی خب روابط خصوصی افراده. منم شما دقت کردین توی هیچ کدوم از ریپورتاژم راجع به این ننوشتم ولی می‌خواستم طرز فکر و منطق رو ببینم که این نمیخونه با هم، این کارا با هم نمیخونه که یه نفر آدم ببره انقدر بالا بعد 1 سال بعدش خوردش کنه. بعد از اونم نتیجهش رو دیدیم چی سر خودش اومد. میدونم سوال سختیه و ممکنه راحت نباشین راجبش. نه راحت. هر چقدر شما خودتون راحتین راجبش. من با کمال راحتی راجب این موضوع صحبت میکنم. یعنی اونقدری که میدونم. چون من در زندگی خصوصی شاه و شهبانو اطلاع مستقیم ندارم. اون چه میدونم اینه که شاه با شهبانو در خارج از آپارتمانشون رفتار بسیار بسیار مؤدبانه و محترمانه و برازنده‌ای داشت. واقعا هر شاهی با ملکه خودش داره، شاید هم بیشتر. 1. 2 در این که شهبانو نسبت به شاه در محافل خیلی خصوصی روی خیلیش تکیه میکنم انتقاداتی میکرد، در اون هم تردیدی ندارم. خودم هم
اینو شنیدم. اما شاه سوم نسبت به زندگی خصوصیش مثل یک مرد شرقی عهد بوق، ببخشید این کلمه عهد بوق رو میگم برای اینکه رفتار میکرد. یعنی به هیچ وجه من این فکر میکنم مغایر این نمیدونست که از یک طرف ملکه شایسته دنیا دیده با سوادی، اینا همه در مورد شهبانوفر اینا رو باید گفت داشته باشه، و از یک طرف هم بهش خیانت کنه، به اصطلاح فرنگی بهش خیانت کنه. یعنی شاه اصولا زندوست بود، اینو باید قبول کرد و من اینو نوشتم. همه شهر هم، یعنی خیلی هم میدونستن که خونه بود در اسمون زعفرانیه نبود، یه جایی بود بین قلهک و نزدیک قلهک، یه خونه بود که ادارش با سازمان امنیت بود و محل دیدارهای خصوصی شاه بود و تا حدی شاه دخت اشرف. البته شاه در حد شاه دخت اشرف نبود از این لحاظ، ولی خیلی رعایت بعضی چیزها رو میکرد. شنیدم که روزهای بعد از ظهر سه‌شنبه شاه خیلی مقید به ساعت روز و اینا، روزهای سه‌شنبه بعد از ظهر روز تفریحات غیره. ولی تفریحات فرق میکنه که بخوام زن دوم بگیرم. نه حالا به اونم میرسیم. تا اینجاش قبول دارم. اینم بالاتفاق شنیدم که شاه عاشق ثریا، اینجاست که علامت سوال پیش میاد. شاه عاشق ثریا بود و هرگز نسبت به ثریا بی‌وفایی نکرد و مازالک طلاقش داد. این سوال رو همیشه همه از خودشون میکنن. اما راجع به طلا، یک موقعی در تهران شدیداً شایع بود و ظاهراً این شایع نادرست هم نبود. عرض میکنم ظاهراً، از باطنش اطلاع ندارم، که شاه نسبت به یک دختر خانومی از خانواده‌ای اسم نمیخوام ببرم فوق‌العاده علاقمند شده، برای اینکه ممکنه این خانم هنوز زنده باشن، ممکن اون خانواده معروف گیلانی بودن هستن، علاقمند شده و ممکنه که بخواد اونو به عنوان همسر دوم اختیار کنه، که هم خلاف تمام چیزهایی بود که شاه میگفت. شنیدم اینو با گوش خودم شنیدم که دو نفر، یکیش آقای مرحوم مرحوم دولو، نمیدونم زنده است یا نه، و یک دیگرش مرحوم آتابای، به شوخی گویا یک روز به شاه گفتن خب آقا همه پادشاهای ایران 2 زن داشتن، شما هم اینو بگیرید. و خیلی شاه با غضب به اینا گفته که دیگه این حرف رو تکرار نکنید. اینم و اما یک بارم اینم به چشم خودم چون دیدم دارم بهتون میگم، مهمان بودیم در همین موقعی که یه شایعه طلا در تمام تهران پخش بود، حتی توی مغازه‌های لاله‌زار. مهمان بودیم منزل خانم دولتشاهی، سفیر بعدی ایران در دانمارک. مرحوم خانم دیبا مادر شهبانو هم اونجا دعوت داشتن. معمولا خانم خوش بیانی بود، خنده رو بود، با همه صحبت میکرد. آمد اونجا واقعا کمتر موقعی بود در عمرم یک زنی رو به این حد گرفته و شکست رو دیده باشم. وقتی هم که می اومدیم بیرون، زن من از من پرسید چه خانم دیبا اینجوری شده؟ گفتم والا وارد جریان طلا زیاد نبودیشون. گفتم فکر میکنم راجع به این موضوع باشه. خیلی ناراحت بود خانم دیبا، حقم داشت. بعد از یک مدتی هم آمدن به شاه گفتن که باید به این اوضاع خاتمه بدید.
در شهر پخش شد که طلا مترس ارتشبد خاتمه که نبود. ارتشبد خاتم اهل بیوفایی بود ولی این خانوم مترسش نبود. بعدم در گمرک ایشون رو گرفتن، گفتن که چرا اسباب غیرقانونی آوردی و مدتی هم تحت نظر بود، بعدم دیگه ناپدید شد. بعد از این جریان اون موقع دیگه من رئیس دانشگاه پهلوی بودم، اینم به چشم خودم دیدم. شاه با شهبانو برای اول بار آخر بار، شاه هرگز به جشن هنر نمی آمد، جشن هنر رو هم نمی پسندید، میگم اینجا دست چپ بازیه، خیلی هم اشتباه نمی کرد. شاه و شهبانو آمدن به شیراز برای جشن هنر. درست مثل یک عاشق و معشوق 25 ساله یا جوانتر مرتب شاه دست شهبانو رو میگرفت، شهبانو دست، برای اینکه عکس بردارن که این دوتا با هم دیگه مسئله‌ای ندارن. داستان طلا به این ترتیب بود و به این ترتیب ختم شد. اینا واقعیت هاییست که من میدونم. گویا شاه به طلا علاقه پیدا کرده بود، گویا، و بعدم متوجه شد که سلطنت به وظایفش نسبت به مردم و نسبت به مملکت برتر از علاقه شخصیش. ولی همونقدر که نسبت به ثریا وفادار بود و در سالهای اول نسبت به شهبانو فرح، در سالهای آخر این وفاداریش خیلی نسبی بود. خب صدمه خودش زده بود اون کار دیگه تا اون مرحله. بنده اون چیزی که میدونستم و میدونم و مطمئنم که خیال میکنم، میگم مطمئنم، اطمینان هرگز وجود نداره، تصور میکنم درسته، بهتون گفتم، قابل پخشم هست. طرفای 76 77 میدونیم شاه ولیوم میخورده، حالش خوب نبوده. طبق گفتگوی من با شهبانو تو اتاقش بوده، نمیخواسته بیاد خیلی ها رو ببینه، وضعیت خوبی نداشته. میدونم خیلی ها رجوع میکردن به شهبانو برای تصمیم‌های مهم، خیلی ها میرفتن پیش ایشون و گروهشون و از خودشون پرسیدم، گفتن آره خیلی ها میمدن پیش من برای که شاه حاضر نبود، ولی من میرفتم پیش ایشون، همه سوالا رو پیششون میذاشتن، ایشون پاسخ میدادن. منم برای من یه خود این شگفت انگیزه، برای اینکه یه فردی که مریضه به حدی که نمیتونه از اتاقش بیاد یا مردم رو ببینه، ممکنه منتال استیتش، طرز فکرش هم یه جایی نباشه که بتونه یه کشور رو اداره بکنه، تصمیم‌های درست رو بگیره. ازشون پرسیدم خب شما راجب همین که خدمت شما عرض کردم، آیا صلاح بود وقتی که ایشون حالشون خوب نیست همه تصمیم‌ها رو ایشون بگیرن؟ ایشون گفتن آره من هیچ کدوم از اون تصمیم‌ها مسئولیت من نبود، برای اینکه من اصلا تو سیاست دخالت نمی‌کنم، اصلا تو این کارا نیستم. آیا ایشون تصمیم‌ها رو داشت می‌گرفت اون روزهای آخر؟ در سال 1978 بله، ولی این که گفته شده، الان اگر شهبانو گفتن ایشون هم شاید اشتباه میکنن، گفته شده که شاه کسی رو نمیپذیرفت، درست نیست. تا دقیقه آخر شاه در سر ساعت از خوابگاه میامد بیرون، در سر ساعت میرفت تو دفترش، در سر ساعت از دفترش خارج میشد. بسیار بسیار منظم بود. در اون 6-7 ماه آخر خیلی آره میدید، ولی یه خورده دیگه پریشان حال به نظر میرسید. من خودم خیلی پریشان میرفتم اون اواخر، به خصوص برای تقویت روحیه‌شون، فقط برای من کاری هم نبودم، ولی میدیدم که اون قوت تصمیم قبلی رو دیگه نداره. در این که در 6-7 ماه آخر شهبانو تصمیماتی میگرفتن با اطرافیان خودشون که شاید به مصلحت شاه نبود، از جمله انتصاب شاپور بختیار که جانش هم بر سر همین موضوع داد، من شخصا تردیدی ندارم. آسید حسین نصر، رضا قطبی نمیدونم زنده است یا نیست. زنده است؟ شنیدم بیماره. نمیدونستم مریضه، ولی میدونم
هنوز هستن؟ رضا قطبی رو خبرش ندارم، مدتی من بعد از انقلاب اصلا دیگه نه خبرش ندارم. رضا قطبی، آقای دکتر جوادی که اسمش بردین، مرحوم احسان نراقی، یکی دو نفر دیگه که هنوز هستن، اطرافیان ایشون و مشاورین نزدیک ایشون بودن. احتمالاً در تصمیمات ایشون خب نظر میدادن. رضا قطبی میگویید در قید حیات خدا سلامتش نگه داره، از بختیار که صحبت میکرد همیشه میگفت کوزن، برای اینکه پسر خاله شاپور بختیار بود. میدونم که بعضی وقتها فرماندهان ارتش تلفن میکردن به شاه، جواب نمیداد و به شهبانو میگفتن باید از شاه از اعلیحضرت بپرسم. بعد از 2 دقیقه می آمدن میگفتن فرمودن آره یا فرمودن نه. اینم نمیدونم. میدونم که شاه شدیداً تا آخرین دقیقه با خونریزی در ایران مخالف بود. از جنگ داخلی بسیار بیمناک بود، بسیار میترسید که جنگ داخلی بشه، که شده دیگه. بیمناک بود از جنگ داخلی و دلش میخواستش که به هر حال ایران با صلح، اگر هم تغییر رژیم حاصل میشه، با صلح و صفا انجام بشه. در مصر، در مکزیکو، در کوئرناواکا که من رفتم پهلوی شاه، اولین ملاقاتمون 2 ساعت و چندی طول کشید. به من فرمودن که وقتی که ایشون تشریف میارن، اشاره به اولیا حضرت بود، درباره مسائل سیاسی صحبت نکنید. در مورد شاه تشریف میارن یا شهبانو تشریف میارن، درباره مسائل سیاسی صحبت نکنید. این رو هم بهتون بگم، چیزهای گفته های خودمه، یعنی دیده های خودمه. چندین مقاله بعد از انقلاب، من وقتی رسیدم پاریس در ماه ژوئیه 1979، چندین مقاله راجع به انقلاب ایران، بر ضد انقلاب ایران طبیعتا نوشتم. شاه از من پرسید که چرا هیچ کدوم از شماها صداتون در نمیاد؟ گفتم قربون من نمیدونم، هر کسی عقلی. من خودم در اورور، روزنامه خیلی معروف اون موقع فرانسه بود، در روزنامه الحیات، در فیگارو مقاله‌های راجع به این موضوع نوشتم. من حتی گفتم چه کسانی رو دیدم، چیکار کردم. گفتم چرا برای من نفرستادین؟ گفتم قربون من فرستادم برای شهبانو، برای اینکه به خودم اجازه نمیدادم مستقیما برای اعلیحضرت بفرستم که به نظر مبارکتون، این کلمه‌ای است که به کار می‌بردم و میبرم، به نظر مبارکتون برسونم. فرمودن که پس چرا من نگفتن؟ بعد سر نهار که رفتیم به اولیا حضرت، فرمودن چرا این مقاله ها رو ندیدم من؟ اولیا حضرت بهشون گفتن که من گذاشتم به بخاری اتاق شما. یه چیزایی اینجوری بود قطعاً. من احساس میکنم که شاه یک گله های از اطرافیان شهبانو داشت. در قاهره سر میز نهار بودیم، خانم پیرنیا بود، خدا رحمتش کنه، شنیدم فوت کرده. اولیا حضرت بود، اعلیحضرت تشریف داشتن و من بودم. اولیا حضرت رو پای تلفن خواستن. بعد یه مدتی برگشتن، گفتن که رضا قطبی بود، عرض بندگی داره حضورتون. به اعلیحضرت یک مرتبه شاه چنون مشتی بر روی میز کوبید که تمام گیلاس‌ها و ظرف‌ها به حرکت آمد و فرمودن گوه خورده. آقای زاهدی برای من تعریف کردن، مثل که تو خاطراتشون هم نوشتن اینو یه جایی، که در قاهره موقعی که دیگه خاتمه عمر اعلیحضرت بود، رفته بودن اونجا و در کاخ قبه در یه اتاق دیدن سر و صدا میاد، در رو باز کردن، رفتن تو، دیدن چند نفر نشستن دارن کار میکنن.
از جمله همین کسانی که اسم بردن به اضافه دکتر منتصری که نمیدونم شنیدید یا نشنیدید، نمیدونم زنده است یا نیست. رضایدی میپرسید که شما اینجا چیکار دارین میکنید؟ گفتن به آقای زاهدی، به مرحوم زاهدی خدا رحمتش کنه، داریم وصیت‌نامه اعلیحضرت تهیه میکنیم. زاهدی هم میدونید خیلی زبان بی حساب کتابی داشت. برمیگردیم گوه خوردین شما دارین برای یه شخصی که داره میمیره وصیت‌نامه تهیه میکنین. من مراجعه میکنم مقامات قضایی مصر، پدرتون در میارم. البته حرف بی خود بیزدن. به هر حال وصیت‌نامه‌ای نتوانستن به شاه نسبت بدن. یه چیزی انتشار دادن که اعلیحضرت اینجور گفته بودن به موقع مرگ، ولی وصیت‌نامه نبود. غرضاً بود یک نوع عدم تفاهمات سیاسی بین اعلیحضرت و اولیاءحضرت در 10 ماه 8 ماه آخر بود، ولی نه قبل از اون. در مسافرت چکسلواکی، در مسافرت بلغارستان، در مسافرت رومانی، در مسافرت مجارستان من همراهشون بودم و دیگه شبانه روز با هم بودیم دیگه، جز موقعی که وقت خواب بود. هرگز این احساس نکردم که شاه بین شاه و شهبانو نقار سیاسی وجود داره و مذاکرات مهمی هم که شاه اون موقع کرد با چکسلواکی برای خرید اسلحه و اینا خودش تنها انجام داد. این واقعیت امر خیال میکنم این مسائل رو خورده بزرگ کرده باشن و مسائلی رو که در آخرین روزها اتفاق افتاد، از جمله در مراکش اتفاق افتاد که شاه اجازه نداده بود که یک عده‌ای بیان ببیننش و محدود کرده بود افراد رو، عمومیت میدن به روزها و هفته‌ها و ماه‌های قبلش. اما درباره بیماری شاه تنها چیزی که من میتونم بهتون بگم این است که به گفته‌های پروفسور صفویان که در سالهای آخر طبیبشون بود و مرد با شرفی بود، خدا بیامرزدش، مرد درستکاری بود، مرد صدیقی بود و قطعاً دروغ نمیگه، من شخصاً اعتماد میکنم، ولی هیچ دلیلی غیر از هیچ چیزی غیر از این نمیتونم بگم. به دنباله این من یه مصاحبه کردم با آقای ثابتی و یه چیز جالب به من گفتن روزهای آخر. گفت باعث دلیل خروج من از ایران این شد. گفت ما یه لیستی داشتیم، در حدود 900 نفر بودن روی این لیست که در حدود 300 خورده ایشون کمونیستا بودن، 300 خورده ایشون اسلامیا بودن، 300 خورده ایشون خود رجال پهلوی بودن که اینا پول برده بودن و کارهای غیرقانونی کرده بودن. من این لیست رو بردم دادم به رئیسش اون موقع آقای نصیری، گفتم مقدم. گفت هی میگفتم اینو بدیم به اعلیحضرت، هی این لیست میرفت میگفت جایی نرفت، حالا صبر کن. گفت من فهمیدم دیگه اوضاع خیلی خرابه، رفتم این لیست رو دادم به هویدا که این کار درستی نبود برای اینکه بیرون چنل کارمون کار. و گفت 2 هفته بعد این لیست رو من گرفتم، 600 تا اسمش خط شده بود و کمونیستا رو خط زده بودن، اسلامی‌ها رو خط زده بودن و گفت اسمشون همه اینا بودن، رفسنجانی، خامنه‌ای، همه اینا رو داشتیم که همه اینا رو می‌خواستیم بگیریم. گفت اینا رو نمی‌خواستن بندازن زندان، به من گفتن که ولی من پیشنهاد دادم که خب میتونیم یه جای تو کیش مثل یه هتل درست کنیم، همون کاری که عربا کردن، سلطان عربستان، ولی اینا رو از این وضع این دایره میبریم بیرون. گفت اینا از شما میپرسم، میدونم شما رئیس دفتر ایشون بودین ولی میدونم که چه رولی داشتین اونجا، رول مستقیمی نداشتین تو این تصمیم گیری و میدونم شاه از شما خواسته بودن که اینجا اینوالو باشین تو این. ولی گفت من این لیست که برگشت از هویدا بعدش فهمیدم که شهبانو اینا رو به من پاسخ به من داده بود. شما آگاهی راجع به این دارین؟ اصلا. گفت از اون بعدش من دیدم به قول من اوضاع خیت، از ایران رفتم بیرون. گفتم اگه اینطوریه دیگه چیزا بهتر نمیشه. من اطلاعی ندارم، ولی اگر ضبط نکنید این کلمه رو
لطفاً بهتون عرض میکنم که خاطرات آقای ثابتی رو که مرد خوبی خدمتگزاری است به نظر من بود، حالا که دیگه پیر شده، بعضی از مطالبش رو با تردید طلب کنید. آقای نهاوندی، ما به پایان رسیدیم. شما خودتون چیزی دارین که میخواین با ما در میون بذارین، چیزی که من نپرسیدم ازتون، یا یه گفته‌ای که شما فکر میکنین مهمه برای؟ والا چون من خیلی نوشتم، از جمله همین کتاب رضا شاه که لطف کردید و بزرگواری کردید و خوندید، و آخرین روزها که تمام این جریان‌های ملاقات‌های با شاه و اینا رو توش نوشتم، چاپ دومش. نه مطلبی ندارم، ولی سوالی داشته باشید میتونیم بازم 10 دقیقه صحبت کنیم، ولی منم خسته شدم. میتونیم تماشا، نمیخواستم شما رو خسته سن و بکنم. سال بنده رو هم تد ماشاءالله 4 ساعت 3 ساعت دارین با ما صحبت میکنین. فراموش نفرمایید صدا هیچ چیزی هم شما اصلا نه اشتباهی کردید نه پارازیتی این وسط افتاد. ماشاءالله you're 100%، 100% من میبینم در شما. مرسی از وقتتون. خواهش میکنم. تشکر میکنم خیلی.